ساعت 2 تا بازیکن ام بی ای می اومدن بعد با آنتراژشون، یعنی از شوخی و همه چی یهو میریم سر این که آقا من زانوم یه مشکلی داره، 4 هفته دیگه من بازی دارم. من میتونستم هر دکتری رو توی کل آمریکا انتخاب کنم ولی اومدم پیش تو. اینکه شما اولا پزشک NFL و NBA و فیفا و اینا بودین و من تو این پادکست هم چند بار گفتم بالاترین بازی بیزنس است. روزای اول بیزینس تو باید کارایی رو بکنی که در واقع اسکیل هم نمیشن. نیمار آسیبش ACL و چقدر فیزیوتراپی و ریهاب تیمش آشغال بودن. کوبی براینت با نیمار اگه مقایسه بکنی اصلا آدم دیسیپلینی نیست. ولی کوبی یه چیزی که فرق داشت میگفتش که من میخوام به خودم ثابت بکنم که این همه آدمی که الان من نگاه میکنم ببینن که من توی این اتفاق چجوری برمیگردم. آسیب دیدن مهم هست ولی برگشتن از اون آسیبه مهمتره. تموم شد دورانی که فاوندر و بیزنسمنا نردن و فقط عینک و جنریشن بعدی همه کلا خوبه، نشونی از دیسیپلین، نشونی از طرز تفکر. من خودم اگه خودم میتونم مراقبت کنم اون وقت تیمم هم میتونم مراقبت کنم. یه نفرم هست که امیدوارم همیشه هم بتونم اون یه نفر رو پیداش کنم چون هزینه‌اش خیلی زیاده. اینه که تو هر چقدر زودتر به این آدم بفهمونی که تو هر اتفاق بدی که برات میفته و یک مانعی به وجود میاد تو زندگی، قبل از اینکه به خودت بگی این اتفاق برای من افتاد، بگو فرصتی که میتونم از این پیدا کنم چیه. آره اول از همه اولین پادکستمه خب and it's gonna be فارسی. برای همین فارسی برای من یه ذره سخت‌تره ولی چون ایران زندگی کردم و اینا بالاخره یاد گرفتم یه چیزایی. بعدم این که تو این پادکسته که خیلی خودم تو این یه سال نگاه میکنم، حالا منظم نه آن ناف نگاه میکنم، هم پادکسته مثلا انگلیسی دیدم، هم مثلا چه میدونم آمریکایی دیدم، بریتیش دیدم، فارسی دیدم. خیلی دوست داشتم که با یکی اگه یه روزی پادکست میذارم یه کسی باشه که یعنی حالا درسته که مثلا مصاحبه نیست ولی یه آدمی باشه که خودش باشه. خب یعنی نه یه اونجا که مثلا ازت مثل رادیو مثلا میری صحبت میکنی مثلا یارو سوالای خیلی سخت داره ازت، بعد یه وقتایی یا مصاحبه‌های تلویزیونی فکر میکنم که از قبل میشنن یه بک‌گراندت نگاه میکنن، بعد میرن میگردن مثلا اون چاله چوله ها رو پیدا میکنن، بعد یهو ممکنه که تو آماده نباشی یه چیزی بندازن تو. این درسته. آخه به خاطر اینکه وظایف فرق میکنه. ببین بعضیا ژورنالیستن. به منم اوایل این پادکست خیلی خورده گرفته شد که چرا به این آدم این کارا رو کرده گیر ندادی، یا این آدم سویل حواست بک‌گراندش هست چرا اینا رو نگفتی. و من هیچ وقت از این زاویه اولا کار حرفه‌ای من اصلا اون یه شغل خیلی حرفه‌ای تره که تو ژورنالیست باشی بری بک‌گراند چک بکنی. برای من یه فرصتی پیدا کردم از سر خودخواهی خودم که بتونم با آدما یه تایمی رو بگذرونم و باهاشون صحبت بکنم. از قضا حالا دارم ضبطش هم میکنم میذارمش بیرون، ولی کاملا خودخواهی منه و من برای خودم دارم ضبط میکنم. یعنی من برای آدینس هم ضبط نمیکنم. میدونی سوال هایی که من دارم با همون دید استارتاپی که میگن یک مشکلی رو برای خودت حل بکن، کلی آدم پیدا میشه که همون مشکل رو داره، من با همون طرز تفکر دارم پادکست ها میسازم. من مطمئنم سوالایی که من برای خودم دارم آدم‌های زیادی هستن که همون شکل دنیا نگاه میکنن و همون سوالا رو دارن. یعنی بنابراین من سعی نمیکنم خیلی خودم رو عوض بکنم بگم الان آدینس من دوست داره که من برم از این آدم این سواله که توی اینستاگرام راجبش داشتم بحث میکردم بپرسم بهش گیر بدم. و بعد من نیومدم که اینجا آدم رو گریل کنم که میدونی، من نیومدم اینجا که از آدما مثلا اعتراف بگیرم، که من اومدم یه چیزی ازشون یاد بگیرم. حتی اعتقاد دارم که از همه نوع آدمی میشه یه چیزی یاد گرفت. و من حتی اتفاقا هرچی آدمه خلافکارتر آره بهتر، چون میتونی بیشتر با اون ذهنش آشنا شی. و اصلا دلیلی هم که دکتر دوست داشتم با خودت صحبت بکنم، خب یکی این که شما اولا پزشک NFL و NBA و فیفا و اینا بودین و من تو این پادکست هم چند بار گفتم برای من این بازی استارتاپ با اسپورت استارتاپ is the ultimate game، یعنی بالاترین بازی بیزنس هست. یعنی تو میتونی ادعا کنی من گلفم خوبه، تریدر باحالی هستم، بسکتبالم خوبه، نمیدونم شوهر خوبی هستم، همسر خوبی هستم، قمارباز خوبی هستم.
التیمیت گیم پوکر اصلی بیزینس هست که یعنی تمام اسپکت ها و تمام زوایا رو توش داره. یعنی زاویه تیم ساختن رو توش داره، زاویه پول درآوردن رو توش داره، زاویه رقابت با کمپانی دیگر رو داره، زاویه و نمیدونم مارک کوبن رو میشناسین یا نه. مارک کوبن که یه بیلیونره که خیلی شانسی اون اوایل اومد اون موقع تو اینترنت که تازه اومده بود، خب اینترنت بوم بود و همه فکر می‌کردن که دیگه همه اتفاقات داره میره رو اینترنت. تو دهه 1990 هر کی اومده بود، یکی اومده بود مثلا آمازون اومده بود، حالا چند تاشون فقط الان موندن مثل آمازون اینا که از اون موقع تونستن خیلی تکنیکال به قضیه بیزنس نگاه کنن. ولی مثلا آمازون بود و بعد مثلا وب ون بود که اینا دیگه فیل شدن، کلی اینوست گرفتن و اینا. مارک کوبن اینا اومدن ورزش‌های این گزارش‌های ورزشی از رادیو پخش می‌شد. اینا اومدن گفتن آقا چطوری ما میتونیم گزارش‌های ورزشی رو بیاریم رو اینترنت. استریمینگ اون موقع مثلا که هنوز استریمینگ تکنولوژی هم نبود. اینا مثلا چیکار می‌کردن واقعا؟ می اومدن میکروفون می‌ذاشتن جلوی رادیو، صدای رادیو رو اینترنت پخش می‌کردن که بعد یاهو اومد بیلیون دلاری broadcast.com اینا رو خریدش. و بعد کلا مارک کوبن خب بیلیونر شد و توی الان شارک تانک هم میشینه و تو ام بی ای هم کلی چیز. دالاس ماوریکس بالا اونه اصلا که اومد دوره قهرمان کرد تیم و خیلی حرفای خیلی باحالی هم تو زده که احتمالاً تو این بحثمون راجع بهش چند بار اسمش بیاد بالا. ولی اینو میخوام بگم، یه کتاب داره How to Win in the Sports of Business و اصلا مایندستش اینه که کلا بیزنس هم یه حالت مایند ورزشی میخواد. یعنی تو باید همونطوری ورزش کنی، همونطوری رست کنی، همونطوری باید بلند شی، تیم جمع کنی، تیم پلینگ بلد باشی. دلیلی که من دوست داشتم با شما صحبت بکنم یکی از همین زاویه است. یعنی این زاویه این که آقا هم شما با این ورزشکارا کار میکنی، با مایندستشون کار میکنی، هم خودت بیزنس اونری، پس خودت هم موو کردی. حتما بنابراین اینجاش خیلی برام جالبه. بحثای قشنگی هوپفولی که داشته باشیم و اینکه من فکر کنم یه بک‌گراندی اگه بدم در مورد اینکه اصلا من کی هستم و چه هدفهایی داشتم و الان کجام و دوست دارم کجا باشم و بعدش ربطش بدیم به صنعت ورزش که واقعا که یه صنعته و بعد اینکه حالا ورزش حرفه‌ای و ورزش غیر حرفه‌ای الان همه این روزا بالاخره به یه نحوی ترند و مد اینه که به یه نحوی تو اکتیو باشی، اکتیو تر از قبل باشی. یعنی قبلا مثلا چه میدونم مد بود که مثلا چه میدونم لباست خیلی بهتر باشه یا کفشت بهتر. الان همه این تو این داستانان که ماراتون بعدی رو مثلا هاف ماراتون من دادم یا مثلا ماراتون من برای اولین بارم شرکت کردم، طرف ورزش خودش ویدیو میگیره، اینستاگرام همش زندگی داره ورزش، یک ترند خیلی اتفاقا مثبت و خوبی هست. ولی در کنار ورزش شما همیشه یک سایه‌ای از آسیب‌ها رو داری و بعد توی زندگی ورزشی حرفه‌ای وقتی که تو آسیب می‌بینی، همون جوری که تو ماشین مثلا فراری تو نمیتونی ببری مثلا یه تعمیرگاه سر کوچه بگی اینو درستش بکن، بعد حتما ببریش یه آدمی که واقعا متخصصه توی اون موتور و توی اون در واقع مهندسی اون ماشین به خصوص با اون برند. و حالا مثلا منشن کردی که حالا مثلا MBA NFL داستانش اینه که من دکتر کایروپرکتیک هستم، تو آمریکا زندگی کردم، اونجا درس خوندم. چند وقت ایران نبودی گفتی من خیلی فارسی شاید ندونم؟ وای داستان من یه ذره طولانیه ولی کلی میگم آن اند آف. من 2 سالم بوده از ایران رفتم بیرون، بعد 4 سالگی دوباره اومدیم ایران، تا کلاس 5 دبستان ایران بودم، راهنمایی دوباره آمریکا بودم، اول دبیرستان، دوم دبیرستان ایران بودم دوم دبیرستان بقیه زندگی موو کردیم دوباره آمریکا. یعنی در واقع کلاس 11 12 های اسکول آمریکا رو دوباره آمریکا بودم تا سن 31 سالگی اومدم به کشورم ایران و یعنی تقریبا شاید 17 سال من اصلا نبودم ایران
و تصمیمی هم که گرفتم که حالا درسم آمریکا خوندم، اول لیسانسمو گرفتم توی molecular biology، بعد فوق لیسانس گرفتم مسترزمو توی biology of cancer، بعد از اونور دوباره رفتم کایروپرکتیک سکول، دکترای کایروپرکتیک گرفتم و لایسنس فیزیوتراپی. حالا بعد تخصصهای دیگه داشتیم کوچولو کوچولو، سپورتس مدیسن، گراستن تکنیک، نمیدونم کارهای دیگه، که افتادم توی مسیری 1 سال قبل از گریجویشنم توی کایروپرکتیک سکول که شاید زندگیمو عوض کرد و خیلی اتفاق قشنگ و باحالی بود. و اون این بودش که ما مثلا 1 سال قبل از گریجویشنمون مجبور بودیم به عنوان پست، در واقع اینترنشیپ، حالا اگه بخوام بهش اسمشو بگم، بعد میرفتیم توی ستینگ‌های مختلف کار میکردیم. حالا از کار کردن با هوملسا، بیمارستانای فری کلینیک، LA فری کلینیک، کارهای کامیونیتی سرویس و کار کردن با مثلا گروه تیم 2 میدانی، نمیدونم مثلا دانشگاه مختلف، نمیدونم ستینگ‌های مختلف تا یاد بگیری که واقعا کجا رو دوست داری بیشتر تمرکز بکنی. این مجبورت میکنن که بری امتحان کنی جاهای مختلف. یه کلینیکی کار میکردم برای 3 ماه برای HIV کلینیک بود. تمام کسایی که باشون کار میکردیم they were exposed to HIV virus، ویروس HIV داشتن. بعد حالا آدمای مریضی در واقع ویروسشو دارن، حالا تا از طریق حالا به ما کاری نداشت، ولی خب خیلی ترسناک بود، چون قبل از گروه ما یه گروه نیدل هم، درای نیدلینگ هم میکردن بعد نیدل ها همه کف زمین بود، خیلی جای کثیفی بود. بعد یکی از دوستان بهم یه آفری داد، گفتش که من دارم اینترنشیپ میرم یه جایی، حالا تو LA لس آنجلس بود، گفتش که یه جای خیلی کوچیکی هم هست، خیلی جای بزرگی نیست، ولی وقتی که واردش میشی این آدم یه دکتریه، کایروپرکتره و سبک کاریش با همه دکترای کایروپرکتیک تا الان دیدی فرق داره. من گفتم مگه میشه؟ گفت واقعا دارم بهت میگم این آدم 4 تا قاب داره رو دیواراش که مثلا 4 تا بازیکن مثلا اول NBA آمریکا توشه. حالا مثلا اسما رو اگه بخوام بهت بگم، مثلا رجی جکسون، نمیدونم ارزم به حضورت که مثلا تاج گیبسون، نمیدونم اینجور آدمایی که خیلی بزرگ بودن تو NBA. و گفت اینا لباساشون رو دادن به این و همه روش نوشتن مثلا مرسی دکتر فلانی بابت اینکه منو برگردوندی به لیگ دوباره. یکی نوشته من زندگیمو به تو مدیونم، روی این لباسا، و اینا قاب شده. بعد فکر کردم مثلا یه چیز الکیه، گفتم حالا آره، گفتم حالا مثلا که چی. بعد رفتم اون کلینیکه ببینم که خب حالا مثلا من این همه رفتم جاها دیگه، بدترین جاها رو رفتم تو LA، بذار اینم برم ببینم چه جوریه. یه پرایوت کلینیکی بود توی انسینو، حالا کالیفرنیا، اونا که هستن میدونن انسینو کجاست. وقتی که واردش شدم دقیقاً یه جایی مثلا شاید بگم 100 متر، حالا شاید 90 متر، ولی وقتی که واردش میشدی 4 تا 5 تا از این جرزی‌ها رو دیوار بودن و یکیش مثلا یکی از بازیکنایی که باش کار میکرد جان وال بود که واقعا حالا جان وال، اونا که بسکتبال بلدن، at some point خیلی بازیکن خفنی بود. یعنی مثلا دیگه شاید حالا همه میگن کوبی براینت، مثلا حالا کوبی براینت یه نفره، ولی مثلا این دیگه تو 5 تا اول NBA اون موقع بازی میکرد. جان وال نوشته بود که مرسی دکتر فلانی از اینکه من رو به عشق و ورزش هم برگردوندی. Thanks for getting me back on track with basketball and my passion. یه دکتر کایروپرکتر مگه چقدر اینفلوئنس داره؟ همه فکر میکنن کایروپرکتر فقط میاد یه قلنج میشکونه و مثلا میندازت میره دیگه. میدونی چجوری یه نفر تونسته این کامنت برای من خیلی ارزشمند بود، که چون حالا یه داستان دیگه هم کنارش بگم که خیلی توی دنیا، آمریکا، ایران، نسبت به رشته ما یک حس مثلا اینکه آقا طرف شکسته بنده یا قلنج میشونه، میدونی واقعا میگن و ما عادت داریم به این داستان که آدما تا نشناسن اون آدمو این داستانا رو میگن و متاسفانه یه قسمتش هم درسته. ما شاید 50-60% از دکترای کایروپرکتر در دنیا اصلا فقط
اجاست میکنن و هیچ مانیوال تراپی کار دیگه انجام نمیدن. و الان تیک تاک و حالا اینستاگرام باعث شده که این اتفاق خیلی بولدتر بشه که همه فکر کنن که آقا این واقعا فقط یه کرک میکنه و میندازه میره. خلاصه من این برام خیلی ارزشمند بود که این کامنت هایی نیستن که با پول خریده باشی، چون میتونی تو جرزی رو، لباس هر کسی رو میتونی بگی که آقای مثلا چه میدونم مایکل جردن یه لباس مثلا امضا میکنه، نه مثلا یه امضا میکنه اصلا اسمت هم توش نمینویسه، ولی اگه توی لباسه برات یه پیغامی نوشته این ارزش داره. ارزش پولی هم نداره، ارزش معنوی داره. و این 4-5 تا لباس اونجا قاب داشت و واقعا هم میدونستم که این واقعیه. حالا سوال من چی بود؟ چجوری اینا رو گرفته؟ امکان نداره از اجاسمنت گرفته باشه اینا رو. یا حالا اجاسمنت که میگم یعنی در واقع داشتی اجاسمنت قبلا از اون نگرفته اینو، یه کار دیگه ای کرده. من رفتم با این آقا آشنا شدم و گفتش که ببین یه چیزی بهت بگم اول، اگر اومدی اینجا که مثلا ساعتاتو امضا کنم برات، فرماتو بذار رو میز، همه رو واسه امضا میکنم، اصلا نمیخواد بیا اینجا. گفتم واقعا؟ گفت آره، رفیقت همین کارو کرده. مینویسم واسه امضا میکنم، اصلا بیا امضامو یاد بگی، خودت امضا کن برو. اصلا نیا. گفتم خب من میخوام بیام ببینم تو چیکار. آها خب اونو اگه میخوای بعد اینجا کار کنی، ولی وقتی کار میکنی من حقوقی بهت نمیدم. میای اینجا بهت کار میدم، مثلا بعد هات پک بعد بیاری، برقو بعد از طرف باز کنی بیاری، نمیدونم کارهای خیلی بیسیک استاندارد بعد انجام بدی. خیلی از کسایی که توی لول من بودن مثلا 1 سال قبل گریجویشن میخوان دکتر شن، مثلا به خودشون میگن واسه چی من الان میتونم یه اینترنشیپ بگم من پول بدن. گفتم من حاضرم یه پولی به تو بدم از جیبم، روزانه به تو یه پولی میدم که فقط من اینجا باشم. گفتش که باشه، من به تو هر چی که دوست داری رو میتونی بیای تو اتاق نگاه کنی یاد بگیری. گفتم اوکی. وقتی مریضا می اومدن و حالا یه بازیکن ام بی ای نبود، مثلا بگم شاید مثلا ساعت ما مثلا 2 تا بازیکن ام بی ای می اومدن بعد با آنتراژشون، یعنی وقتی تو بازیکن ام بی ای مثلا جایی میرن یا ان اف ال جایی میرن، یه نفری جایی نمیرن، با خودشون مثلا 6-7 نفر آدم میارن. حالا این 6-7 نفر همه تو پیرولن، یعنی که مثلا تو میری تو ام بی ای میگی که من مثلا رفیقام علی و محمد و حسین و همه رامی هر کی، این 7 نفر رفیقای صمیمی من، این آدما تو پیرول من هستن، من به اینا مثلا حقوق میدم. تو 5000 تا میگیری، تو 10000 تا میگیری، تو فقط بعد کنار من باشی، هر جا من میرم تو من فیلم آنتراژ که یه تقسیم کاری هم تو حالا آشپزی کن، تو ماشین دست تو، برنامه با تو. that's the entourage. این آنتراژ واقعیه. تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری در طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدی شدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی می‌رفتی، باید هزینه اجرت و مالیات‌های بالای اونم به جون می‌خریدی. اما امروز با ملی گلد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گلد یک پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدید. خرید و فروش در ملی گلد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و احراز هویت هم بسیار سریع و کمتر از 15 دقیقه زمان میبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری در طلا هستید، ملی گلد یکی از بهترین انتخابای موجود در بازار امروزه. من اصلا میگم چیزا رو ندیده بودم. من روز اول یهو دم در باز شد، مثلا چه میدونم یهو 7-8 نفر ریختن تو. اوکی حالا واسه یه نفر، ولی وقتی که اون یارو داره با اون دکتر کار میکنه، بازیکن با دکتر داره کار میکنه، یهو جو عوض میشه. یعنی از شوخی و همه چی یهو میریم سر این که آقا من زانوم مثلا یه مشکلی داره، 4 تا 6 هفته به من وقت داده تیم، من میتونستم هر دکتری رو توی کل آمریکا انتخاب کنم، ولی اومدم پیش تو. 4 هفته دیگه من بازی دارم، زانوی من حتی نباید یه دونه مشکل کوچولی داشته باشه. بعد یهو مثلا میرفتیم یهو مثلا میگفتم آقا مثلا فرض کن جان وال قیمتش الان هست مثلا قراردادش هست $110 میلیون.
پس این بازیکن نمیاد الان مثلا به تو $60 پول بده، $100 پول بده. جان وال اصلا یه کردیت کارت میذاره اونجا، میگه که اصلا من ممکنه روزی 4 دفعه بیام اینجا، کارهای دیگه هم دارم میکنم، ولی اصلا بحث پولش نیست. من اومدم پرایوت پیش شما، من میشستم نگاه میکردم که اصلا تمام اون چیزایی که من تو مدرسه دانشگاه یاد گرفته بودم اصلا یه دنیای دیگه ایه برای آسیب شناسی، برای درمان این آدم ها. پزشکیشو 100% فول. من آندرستندینگ از مدیسن عالی بود، سپورتس مدیسن عالی بود، ولی یکی اگه بهم میگفت مثلا طرف زانوش پتلر تندنایتس داره، یعنی تاندونیت مثلا زانوی راستش، مثلا چی کار میکنی براش؟ مثلا همه جوابا این بود که براش آیس میذاری، چه میدونم مثلا برق میذاری، ولی خب اوکی بعدش چی کار میکنی؟ یک گپ وجود داره اونجا، یک فاصله وجود داره که اینا رو واقعا من اونجا یاد گرفتم. و دیگه بعد از مثلا 3 سال کار کردن اونجا آسیبی نبود که توی ورزش بسکتبال یا امریکن فوتبال NFL یا توی فوتبال خودمون فیفا آسیبی نبود که من چشمی و تجربی ندیده باشم یا درمانش نکرده باشم. و هدفم هم همیشه این بود که هر موقع رسیدم به اونجا که آسیبا هی داشتن تکرار می شدن و من چیز دیگه ای از اون آدم یاد نمیگیرم، It's time for me to leave. باید برم. کجا برم؟ نمیدونستم. خیلی جوان بودم. مثلا فرض کن دیگه الان اون موقع مثلا بود 32 سالم، 33 سالم. سر بازی پس برای هم یه تجربه خیلی خوبی پیدا کردم از اینکه من الان کار کردم با این آدما رو دیدم. صحبت کردن با این آدما رو هم یاد گرفتم. حالا غیر از NBA پلیر ما سلبریتی هم زیاد داشتیم. تو وقتی یه سلبریتی میبینی، شاید مثلا حالا ما داریم در مورد یه آدمی صحبت میکنیم که شاید خیلی مثلا فرض کن کارگردان لاین کینگ مثلا میاد تو مطبت میگه من گردنم درد میکنه. به عنوان پزشک تو خیلی یهو میترسی که آقا مثلا این کارگردان لاین کینگ مثلا الان اومده زیر دست منه. ولی بعد از یه مدتی اصلا انگار که اوکی تو اصلا فرض کن چه میدونم پرزیدنت آمریکا باش. اوکی اولش یه ذره ترس داره ولی بعدش اصلا اوکی میشی. بعد کانفیدنست میره بالا، انقدر راحت با آدم اون کانفیدنس و اون اعتماد به نفس تو باعث میشه که اون مریض هم احساس کنه که این خیلی دنبال من به عنوان شهرت هم نیست، این میخواد فقط به من کمک بکنه و خیلی هم آدم کانفیدنتیه. پس این خودش یه هیلینگ و یک درمان دیگه است. و من انگار که مثل یه دونه چیز بودم، مثل این که مثلا فرض کن بعد از 3 سال کار کردن اونجا یهو یک وزنه‌ای رو اسمم اومد. حالا من اسمم شهروزه، آمریکا منو به اسم روز میشناختن. خودم از زمانی که تو دانشگاه بودم این بحث بیزنسی که میخوای بگی رو همیشه میدونستم که من دلم میخواد یه برند باشم و دوست دارم برندم اسمش باشه دکتر روز. خب شهروز تو آمریکا خیلی سخته گفتنش. لاست نیم هم معمولا تو آمریکا اصلا نمیان جلو، همه رو اسمت کار میکنن. برای همین روز اسمش کردم RUZ. از های اسکول اسمم روز بود. گفتم آقا این دکتر روزه اصلا قشنگه. بعد هی در مورد لوگو شناسی و اینا که فکر میکنم از همون زمانی که مثلا خیلی کوچیک چیز بودم، اول مثلا کایروپرکتیک اسکولم بود، خیلی RU و Z رو توی برندینگ خیلی دوست داشتم. این که Z میگن خیلی لتر باحالیه توی لوگوت باشه. anyway گفتم بیا روی این برندم کار کنم و بعد دیدم که خب با این آدما من کار کردم، حالا آدمایی که مثلا میگیم های پروفایل هستن، کانفیدنت هم مثلا این دفعه دیگه اگه یکی دیگه رو آوردی برام خیلی ترم نمیدرزه. اوکی مثلا فرض کن چه میدونم من با سهیل کار کردم، فردا مثلا با جان وال کار میکنم، یا مثلا پس فردا با ترور اریزا کار میکنم. خب واسه مهمه تو مثلا توی لیگ چه میدونم وارریرز بازی میکنه، اون یکی تو شیکاگو بولز، حالا اینا ترید شدن. doesn't make a difference in my life. ولی در یه جایی یه ترنینگ پوینت داشتم که چرا دوست داشتم یهو بعد از این که من از این آدم چیزی یاد نگیرم چیکار بکنم. بیزنس خودمو بزنم، کلینیک خودمو بزنم، در آمریکا بزنم، یا در کنار این
استادم کلینیک بزنم، چون الان تمام مریضای منم هستن. بازیکن‌ها هم اونو میشناسن هم منو میشناسن. من شماره 1 و دست راست این آدم شدم و یه ذره داشت خطرناک میشد. حالا وقتی میگم خطرناک به خاطر اینکه منم واقعا خودم خوب نشون دادم. یعنی حساب کن یه شاگردی استادش اینجاست، این استاد همیشه از تو بالاتره. یکی از قانونای پاور هم همینه، میگه که never outshine your master. هیچ وقت از استاد نباید بیشتر بدرخشی. ولی در یه جایی احساس میکردم که این استاد یواش یواش یه ذره چیز شده بود که مثلا خب این الان همه رو میشناسه، همه کانکشنای منم داره، یه ذره این همیشه باید در کنار من باشه. یا ما با هم یا باید میشستیم پارتنر میشدیم با هم، یا اینکه من میرفتم به یه سمت دیگه. حالا اگه به یه سمت دیگه میرفتم خب برم چند کیلومتر اون برتر مطب باز کنم. قراردادی هم نداشتیم. این خورد به جام جهانی که ایران و آرژانتین با هم فوتبال بازی کردن. حالا سالش دقیقا نمیدونم که مثلا 2000 تو بهتر فکر میکنم چون من از ایران فکر کنم 13 چند بود؟ چون قبل من کانادا بودم، من 2014 رفتم ایران. آره. پس احتمالاً 2013 بود. 2013 آخرین باری آره. که من بازی رو دیدم کانادا بودم و بعدش اومدم بود. اگه حالا بعداً مشخص میشه. من داشتم بازی ایران و آرژانتین رو با دوستام توی الی نگاه میکردم تا اینکه تو همین سوالام تو ذهنم بود، تا اینکه واقعا اون بازی یک انقلابی در دل من به وجود من منقلبم کرد. مثلا که من اصلا الی چی کار میکنه، مثلا ایران چقدر قشنگ بازی کرد تو اون بازی، چقدر افتخار میکردی که الان حالا بعد از بازی ایران و استرالیا که واقعا من خیلی کوچیک‌تر بودم بازی رو دیدم، ایران و آرژانتین با اینکه ایران نبرد ولی به نظر من ایران برد. خب اون مثلا اتفاقایی که تو اون بازی افتاد و کیروش، بعد قیافه بازیکن‌ها مثلا همه از اروپا اومده بودن ایران بازی میکردن، مثلا میدونی یه سری دوتاشون آلمانی بودن، از یکشون از هلند اومده بود، میدونی اینا همه یهو به من گفتش که مثل اینکه یه اتفاقایی داره در ایران میفته، اینا دارن برمیگردن ایران، تیم ملی. من الان فرض کن با چه میدونم جان مال بازی کنم یا با تاج گیبستون مثلا درمانش کنم، برام افتخاره. ولی دیگه بعد از این مدتی به خودت میگی که خب باشه حالا مثلا بعدش چی؟ شهروز ولی اگه بیاد تو ایران، دکتر روز اگه بیاد تو ایران، از 2 تا حالت خیلی باحاله. یکی این که واقعا دلم میخواست در یه زمانی برگردم بیام ایران. یعنی همه از بچگی میگفتم مثلا من دوست دارم برگردم ایران، یه مطب تو ایران داشته باشم، بگن این از آمریکا آمده ایران. هم دوست داشتم ازم بپرسن که چرا برگشتی ایران، و من میخواستم بهشون جواب بدم که من دوست داشتم بیام نشون بدم که من آدمی نبودم که برم آمریکا درس بخونم بعد بگم که ایران خداحافظ. همون یه چپتر، خیلی همون یه چپتر اینطوری داریم. آره. که اومدیم بیرون و دوباره بودم، برگردیم. خیلی ارق ملیم که واقعا فکر می‌کردم میتونم خیلی چیزا رو عوض کنم. حالا obviously چیزای بزرگ نه، خیلی چیزای کوچولو تو رشته خودم. چیزایی که ازش متنفر بودم تو ایران این بودش که تو سیستم پزشکی چرا مریضا رو همه رو میزنن بین 4 تا 6 بعد از ظهر یا 4 تا 7 بعد از ظهر، 100 نفر رو اسکیجول میکنن، بعد مریضا برن توی راهرو بشینن تو دم پله ها، بعد منشیه به مریضه مثلا میگه بیا تو بشین حرف نزن، میدونی؟ بعد دکتره بیاد اینجوری اخ کنه، اینجوری برو بعدی. بخوای از دکتر سوال بپرسی، دکتر بهت میگه که ببخشید من 100 تا مریض دیگه بیرون هست، حرفی داری بعدن، میدونی؟ گفتم چرا این شاید بتونم اینو عوض کنم. و اون بازی ایران و آرژانتین و اینکه من هیچ وقت نمیتونستم استادم رو با خودم نزدیک ببینم، احساس میکردم باید برم، اگه برم بیشترین لطف رو به اون کردم و کمترین آسیب رو به اون میرسونم، چون آدمی هستم که قلباً دوست ندارم این کارو با کسی که اینقدر به من چیز یاد داد مخلصانه و
humbled، یعنی فروتن، خیلی قشنگ همه چی رو من یاد داد بدون که از چیزی بترسه. من به نظرم واقعا کار خفنی کرد، چون از هیچ درمانی، از هیچ تکنیکی غریض نکرد که من یاد نده، همه رو یاد داد. و من احساس کردم که بعد از اون تصمیم به دوستان، به خانواده، پدر مادرم ایران زندگی میکردن، دیدم تایم خوبیه، میرم ایران ببینم چی میشه. من میخوام اونجا دکتر روز ببرم اونجا، میخوام چیزایی که یاد گرفتم و ببرم ایران. 2016 موو کردم اومدم ایران. داستان من از ایران موقعی شروع میشه که وارد فرودگاه امام خمینی میشم با 2 تا 3 تا چمدون پر وسیله که همه رو مثلا حالا وسیله‌های دیگه دیدی، کامپرشن هست، گراستون تولز هم هست، نمیدونم دستگاه برق هست. فرودگاه امام توی گمرک من دارم رد میشم، انقدر من شانسم توی این داستانا بده، انقدر نروسم، آدما تو فرودگاه همیشه من گیر میدن. قیافه من به ایرانیا نمیخوره، برای همین فکر میکنم من یه آدم من ایست بازرسی نشده من راحت رد شم، یعنی مشکل داری. فقط به من گیر میدن. یعنی مثلا 20 تا ماشین از ایست رد میشه، من چون همیشه ماشین شاسه مشکی طور داشتم، همیشه اینطوری که شما بزن یه بار اصلا مامانم ماشین جلویی بود، من پشتی بودم، همه رد شدن، منو زد کنار، مامانم جلوم زد عقب. گفت بابا این پسر منه، ولش کن. باز ولم نمیکرد، میگفت بابا من مادرشم، میگم ولش کن. دقیقاً من میدونستم منو میگیرن، حالا نگی بگیرن، فقط دیدم که یه صف همه دارن رد میشن، یارو دیدم همه رفتن، اصلا میدونستم. یه نگاه به آقایی کردم، به این چیه، گفت بیا این رفتم، گفت برو لاین بغل. اوکی، چمدونا رو باز کردیم و هی دستگاه‌ها همون برند نو خریده بودم که بیارم ایران، مثلا مطب میخوام بزنم در آینده، این چیزای خوشگل داشتش. یارو یهو درو باز کردید یه دونه آهن ماهن، گفت اینا چیه؟ گفتم که اینا برای درمان چیزه. گفت درمان چی؟ گفتم من پزشک هستم. پزشک؟ باری کلا، پزشک چی هستی؟ حالا اینم توضیح بدم. دکتر؟ گفت دستگاه آوردی، اینا که گمرکشو باید بدی یا؟ گفتم که گمرک چیه فلان. گفت حالا حساب میکنیم با هم، دیگه چی داری؟ یه دستگاه مثلا برقه، مثلا چه میدونم ایستم نو از پاکت در آورد و هی اینا. گفت نه اینا که خیلی زیاده، چیکار باید بکنیم اینا؟ گفت حالا دکتر چی هستی؟ گفتم کایروپرکتیک. گفت کایروپرکتیک چیه؟ گفتم فیزیوتراپی. گفت آها راستی این کف پای من. تا گفت کف پا، گفتم اوکی let's see what we have، let's ببینیم چیه. بعد گفتش که همونجا کفششو کن، جورابش هم در آورد، وسط فرودگاه پاشو نشون داد که مثلا گفت این پای من میخچه زده، نمیدونم خیلی درد میکنه فلان اینا. خلاصه من از این مام بابامو پشت شیشه میدیدم که بیرون منتظرمن، میگم اون چیه، چه خبره، کفشش در آورده. گفتم که نه، مثلا اینکه گفتم صبر کنید داره. بعد گفتم به خودم اوکی اگه میخوای گمرک ندی دیگه، پای یارو بو میده و نمیدونم جورابش سوراخه، این کارا نداره، برو ببین چیه داستان. منم دیگه 1-2 گفتم اوکی، همون که گفتم مثلا فرق میگه تو ام بی ای ان اف ال هر کی هستی، الان مریض منی، اینجا فرودگاه امامه، یه راه بیشتر نداری، یا گمرک بدی یا باید به این یارو کمک کنی. گفتم که بشین اینجا، مثلا پاتو بیار بالا، اینجوری کن اونجوری کن. شاید اونم پاتکشه که میخواد تو رو تست کنه ببینه واقعا هست. دقیقاً منم گفتم که بعید میدونم اون کاراکتر اونجا فقط می‌خواست استفاده کنه از اینکه یه دکتر پیدا کرده، بذار یه سوالم ازش بپرسم ببینم چیکار میتونه بکنه. ولی واقعا هم من همیشه اولین کاری که میکنم، هر کی هر مشکلی داره اول باید اون درد رو ریپرودوس کنم، بعد درد رو تولید کنم، ببینم دقیقاً اون درد رو تو بگی آها همینه. اگه اینو نگی بهم مثلا درمان ما شروع نمیشه، یعنی من نفهمیدم چیه. منم کف پا رو گرفتم، اینجا رو فشار کردم، اینه درد. گفت همینه. گفتم اوکی حالا بکش، حالا این کارو کن، اینجوری کن. خلاص روش کار کردم اینا. گفتم این ورزشا رو انجام بده. گفت بابا بهتر شده آیه خورده ها، تلفنتو بده. گفتم من تلفن ندارم اصلا، من تازه بعد از 17 سال اومدم ایران. گفتش که تلفن خونه‌تونه بده. گفتم باشه این تلفن خونه‌مون. گفت برو به سلامت، خدافظ. ما رفتیم. من رفتم خونه از الی، حالا حساب کن 20 ساعت نخوابیدم. من خونه اصلا گیج خواب. مثلا مامانم صبح اصلا نمیدونم کی بود بیدارم، بیا تلفن. گفتم کیه؟ گفت مثلا آقا مهدیه. آقا مهدی کیه؟ مثلا نمیشناسم کسی تو ایران. گفت از فرودگاه، میگه من جوابم بده فلان. گفتم بابا بهش بگو من خوابم. گفت نه تلفن رو برد، کارت داره، 3 دفعه زنگ زده.
نمی‌دونم چه خبره. گفتم ها. گفت دکتر سلام، کجای مطبت کجاست، من کی بیام اونجا؟ گفتم بابا بذار من برسم، بنده خدا خیلی وقت بوده درگیر صبحونه نخوردم. من گفتش که تو من بگو کجا، من میام همونجا. من یکی دوستام بالاخره بلند شدم، زنگ زدم به دوستم که تو ایران مطب داشت. گفتم که سلام، مثلا اسمش هم شاهده. گفتم سلام شاهد، خوبی؟ خوبم. گفتم مطبت میتونم بیام امروز، یه مریض دارم. گفت بابا تو نیومدی که. گفتم دیگه زدم یه مطب الان یه مریض توی چیز هست بعد بیام. از اینا که اومدم ایران و فقط پول ریخته و جمع کنم. آره دقیقاً. گفتم بابا مثل که خیلی وضع اینجا خوبه، ایران عالیه، هم نیومده مریض داریم. گفتم باشه فلان. خلاصه با اون یارو رفیق شدم و 3 روز در هفته من توی یه مطبی بودم مال دوستم توی خیابون جردن. بعد اینو میخوام بهت بگم، توی ایران اینقدر که من حالا برگشتم با 1000 تا اینکه از آمریکا رو از کجا ول کردم اومدم ایران، اینقدر سریع من آدما منو پیدا کردن و مثلا من که هیچ کس رو نمیشناختم، یکی یکی آدما زنگ میزنن، فامیلا، مثلا اول فامیلا شهروز کجایی، شهروز کجایی. 3 روز در هفتم پر شد. بعد با یکی دیگه از دوستام آشنا شدم، اون منو معرفی کرد به یه مربی به اسم آقای میثم شفیعی توی ستاره سهیل. اون موقع مثلا یه دونه جیم اکسیژن بود، یه دونه جیم ستاره سهیل. اون موقع مثلا میثم شفیعی یکی از بهترین مربیای ایران بود و خیلی معروف. و اون گفتش که دکتر مثلا من دوست دارم هفته 2 روزم بیای اینجا دکتر باشگاه بشی. گفتم باشه. یکی از دوستام دیگه زنگ زد گفتش که یه لیگ 3 فوتباله به اسم تیم پاراگ توی شهید کشوری، اینا هفته 2 روز میرن مثلا تمرین، اگه میشه بیا دکتر تیم شو، ولی پولی بهت نمیدن ولی خوبه واسه. ولی بذار یه سوال ازت بپرسم، این رپیوتیشن و این اعتبار از کجا اومده که چون داستانو طوری داری تعریف می‌کنی که خیلی راحت این اتفاقا برات افتاده؟ خیلی راحت اتفاق افتاد، ولی این که بهت بگم چه جوری، فقط بهت بگم شاید من چرا ما از این شانس نداریم. بابا شما ماشاءالله خوبی. من واقعا بهت میگم من مهمونی تو ایران راستی زیاد رفتم، حالا نه که مثلا پارتیالی، مثلا مهمونی زیاد رفتم. به من ببخش واسه به من نگو شانست خوبه. من اینا روی قضیه، من نماد اون آدمی ام که یه دست کلید 100 تایی بهت دادن کلید 100 در رو وا میکنه. یعنی من اونام، یعنی من قشنگ به من یه دست کلید بدی من هیچ وقت شانس ندارم بگم شانسی این وا کرد. من نفر صد چون حالا ویدیو فیلم کلید 100 نشون میدم این به نظر میاد خیلی اتفاقات راحت میفته. ببین شاید حالا بعد یه ذره توضیح بدم که این چون برمیگره به بحث اینکه چرا این اتفاق راحت برام خیلی افتاد. اینجوری هم نیست که بگم راحت افتاد، نه، من یه چیزایی رو یاد گرفتم از استادم و دو اینکه مثل زندگی یا بیزنس مثل ریلز میمونه تو اینستاگرام بالا پایین. آفرین. تو میگن که you have about 3 to 5 seconds، شاید 3 seconds که نظر یه نفر رو جلب بکنی نسبت به کاری که میخوای انجام بدی. مریضایی هم که من دارم اگه اسکیجول بشن یا اینتراکشن یا هر رفت و آمدی که داری، برخوردی که با آدما داری، اولین چیزی که بعد یه چیزا هم فکر کنم مثلا حالا شاید خدا دادیه، یعنی اتفاق شاید تو ژنم بوده. من کلا آدم خوش برخوردیم در اولین نگاه، خوش برخوردم، همیشه خدا بهم یه اسمایل خوب داده. خودم هم همیشه سعی کردم ازش استفاده کنم، چون تو آمریکا اسمایل، تو ایران خیلی اسمایل معنی نداره. مثلا میگن آقا ایران طرف تو اداره میگه این چرا داره میخنده با من. خب تو ایران باید هرچی جدی باشی، مثلا میگه آقا امضا کن، ولی تو آمریکا it's like hi how are you how you doing good. میدونی این خنده یا خنده نیست، این اسمایل، لبخند یک حالت آرامش میده به آدما. خب اینو داشتم، خوش برخوردم هستم. سعی میکنم که اگه توی مهمونی اگه توی ایران رفتم، واقعا دارم بهت میگم، حالا اینا که دارم میگم شاید بعدن اینا رو آدما بشنون بعد بگن این درباره من صحبت میکنه. شاید اولین دومین مهمونی که توی ایران دعوت شدم رفتم، شاید بگم یه 4 نفر یهو گفتن که دکتر شما دکتر چی هستی؟ حالا آهنگم داره اونجا پخش میشه، گفتم من کایروپرکترم. بعد گفتن که خب ببین کایروپرکتر هستی، من مامانم یه ام آر آی داره، میشه یه نگاه کنی؟
وسط مهمونی. گفتم بده نگاه کنم. ببین البته دارن راست هم میگن. ببین الان نگاه کن، من اومدم دبی 3 جلسه اومدم، 5 جلسه البته اومدم پیش کایرو و الان تو پادکست منی. آره that makes sense. یعنی کاملا این پلی. و توی حالا تو اتفاقا اولش گفتی من ایران نبودم ولی اینقدر یعنی تو نگرد فارسی حرف زدن بودی، اینقدر فارسی حرف خوب میزنی، الان دوره شروع کردن به ما مسخره کردن. چون ما میگم ما با این انگلیسی در و داغونی هم که بلدیم، با این فارسی در و داغونی هم که بلدیم، اونایی که خارج بودن از تو بهتر حرف میزنن. من دوتا رو میتونم تقریبا تا یه حدودی میتونم خوب صحبت کنم. انگلیسی که زبون بهت بگم شاید اولمه. من جفتشو بلد نیستم. من الان فارسی بلدم نه انگلیسی. فارسی رو من خیلی سعی کردم که تو ایران خیلی تکمیلش کنم، چون یه چیزی که بدم میومد تو ایران داشته باشم اینه که تو به عنوان یه پزشک یا هر کس اصلا فرض کنید که بگن این از آمریکا اومده، مثلا میگه ببخشید میشه در ببندین یا مثلا نداریم از این حرفا. تو اصلا من تو ندیدم چیزی. آره من دوست ندارم. خب من میگم اصلا هر چقدر بیشتر آمریکا بمونی باید فارسیت بهتر باشه. حالا یه چیزایی رو بالاخره آدما تو لهجه ها میفهمن، میگن بابا این یارو تازه بچه تهرون نیست مثلا. خب ولی کلا سعی میکنم که سریع همرنگ جامعه بشی. مثلا حالا ترمینولوژی یا حالا اصطلاحات پزشکی رو تا یه حدودی سعی میکنم فارسیشو بگم، ولی توی تهران میخوای با آدما صحبت کنی باید فارسی صحبت کنی. اگه بخوای انگلیسی بازی در بیاره کسی حرفتو گوش نمیده. ولی تو همون مهمونی‌ها من میدونستم که اوکی عین همون ریلزه، 3 ثانیه 5 ثانیه وقت داری که واقعا یه نظر درست به اون آدم بدی و بهش بفهمونی که من نیومدم اینجا مهمونی. اگه از من داری سوال پزشک میپرسی، من الان با تو هم، من همدرد تو هم و میخوام بفهمم. مثلا فرض کن طرف امارای مامانشو نشون داد، سوالایی که من پرسیدم فقط من امارای نگاه نکردم، میگم شما 2 درجه دیسک مثلا L4 L5 مثلا ریدیکولاپاتی داره، خداحافظ. اوکی مثلا اینجوری بعد اینجوری نبود. یادتی بودش که خب حالا مامان چند سالشونه، مثلا مشکلشون دقیقاً چیه، عمل جراحی چی داشته، دکتر اول چی گفته، دکتر دوم چی گفته. بعد طرف نه که بخوام تبلیغ کنم یا سیل بکنم و در واقع داری من واقعا داشتم کارمو انجام میدادم تو مهمونی. و بعد دیدم که این اتفاقا باعث شد که آدمای بیشتری هم بیان بگن که دکتر شهروز یا شهروز آدم خاکیه. یعنی مثلا آدمی نیست که مثلا میگه والا من اومدم مهمونی لطف کنید با من در مورد چیزای پزشکی صحبت نکنین. نه، تو پزشکی توی مهمونی هم بعد انتظار داشته باشی در ایران مخصوصا آدما ازت سوال بپرسن، باید جوابشون هم بدی. این که تو فکر کنی من مثلا فرض کن چون الان کارتون پادکسته، مثلا تو رفتی توی مهمونی مطمئن باش آدما میان ازت سوال میپرسن این پادکست به جا تو چند گرفتی، مثلا خوبه جاش، مثلا راضی هستی، حالا میپرسن. یه زمانی هست چون سوال اینه که آیا جزوی از آداب درسته که اینو مطرح بکنی یا نه. آخه بعضیا دوست دارن، بعضیا هم دوست ندارن. میدونی یعنی مثلا من دوست دارم. آره و مثلا برای طرف مقابل هم شاید داره بی احترامی نمیکنه، شاید اینطوری که آقا الان بهترین راه ارتباط و حرف زدن و بهونه اینه که من راجع به این موضوع سوال این الان اتفاقا قشنگ اون حرف مشترکی که من میتونم با دکتر داشته باشم. دبی هم این اتفاق برام میفته. من یه لباس کاریمون که دیدی دیگه، یه اسکراب میپوشم، لباس پزشکی همیشه همون لباس میپوشم. توی تاکسی نشستم یا مثلا توی اوبر نشستم دارم میرم سر کار، پای تلفن یا میبینم مثلا یه راننده پاکستانیه، مثلا سر میگه که بعد از چند دقیقه are you a doctor، بعد مثلا میگم yeah، بعد میگه که excuse me can you read this، بعد تلفنشو میده، مثلا دیدم تست خونشه. خیلی ها هستن که میگن که آقا برو رانندگی تو بکن من الان کار دارم. من میگم بده ببینم چه چیز. من به خودم اینجوری میگم، مثلا میگم مگه چه چیزی من از دست میدم، من باید دکتر انقدر خوبی باشم که در ظرف مثلا زیر 1 دقیقه تست خون اینو ببینم، یه حرفی یه تجربه‌ای رو در اختیار این بزنم، فقط مسئولیت پزشکیمو و شهروندیمو داده باشم بره. حالا اگه طرف دیدم داره زیادی سوال میپرسه، خب حالا اینجوری حالا چی، میگم که خب ببین الان دیگه من کارمو انجام دادم، اگه واقعا میخوای برو بیمارستان، مثلا برو با فلان دکتر، یا اینکه مثلا بیا مطب ببینمت. خب من تا حالا 4 تا از راننده تاکسیایی که تو دبی میرفتم سر کار بعدن اومدن مطب حالا به عنوان چیزا کار چی میگن کامیونیتی سرویس،
یارو انقدر تو ماشین ازم سوال من رسوندم کلینیک، بعد مثلا دیده فیزیوتراپی نوشته، مثلا گفته که میشه بیام مثلا. برای همین تو مهمونی ایران هم من شاید بهت بگم توی مهمونی‌های هم فامیلی دوست هر چی که بود میدونستم که این مارکتینگ تو اینجاست. بزنس، حالا think of business. دکتر روز یه اینستاگرام داره، اون موقع اینستاگرام خیلی مثلا 2017 مثلا خیلی بزرگ نبود، ولی اینستاگرام بد نبود، بالاخره با 4 نفر عکس داشتم، کارهای آمریکا میتونستم ببینن، داشت یواش یواش بزرگتر میشه. ولی مارکتینگت برای ایران گفتم خیلی اتفاقی افتاد این بودش که من یک حرکتی به وجود آوردم که من به عنوان یه پزشک کایروپرکتر، فیزیوتراپیست، هر چی در ایران آمادم که توی جمعای غیر از پزشکی هم با آدما کمک کنم. واسه من مهم نبود، افتخارم میکردم، گفتم بذار این کار رو انجام بدم. MRI داری بیار، ایکس ری داری بیار، تست خون داری بیار، هر چی هست بده من نگاه کنم. حالا در ظرف به خودم وقت میدم، میگفتم که من 1 دقیقه وقت دارم که نظر واقعا جوابشو بهش بدم و اینکه شاید از توش یه اتفاق خوبی برام افتاد. و واقعا هم افتاد. هر مهمونی که من رفتم یهو فرداش میدم مثلا مامانم میگه که فلانی تلفنشو داده، میگه که میخواد بیاد مطب ببینته. بعد اصلا من اون آدم کمکی نکرده بودم، اون آدم فقط اونجا داشت من نگاه میکرد و احساس میکنم که چیزی که به من خیلی سریع به من تو ایران کمک کرد این بودش که روش من با آدما فرق داشت. من روش آمریکا رو آوردم و بعد از گذشته شاید مثلا بگم 3 ماه 4 ماه دیدم که من روزی مثلا 6 تا مریض کنسیستنت دارم تو مطب تو جردن و دارن، خب عدد ارقام رو بیزنس پلن نشستم حساب کردم، دیدم که خب اگه من 6 تا مریض داشته باشم، بعد اون موقع درمان کایروپرکتیک بود 90,000 تومان، 90,000 تومان سال 2017. بعد پولی نبود روزی 6 تا مریض داشته باشی، مثلا 6 تا، بعد حساب میکنم خب اجاره مثلا چقدره. بعد به خودم گفتم که خب حالا مگه بخوام که مطب خودم رو باز کنم، چون دریمم هدفم این بود، باید همیشه، چون این حرف یک آدمی هستش که از بچگی خیلی بهش واقعا گوش میکنم تو بیزنس، میگفتش که تو اگر میخوای یه بیزنس جایی رو میخوای، لوکیشنی که میخوای انتخاب کنی، برو در بهترین محله شهر یه جا رو اجاره کن یا یه جا رو بخر، ولی مثلا 70 متر باشه، 50 متر باشه، ولی در بهترین نقطه شهر با بهترین آدمای شهر در ارتباط باش. از نظر قشر، حالا اگه میخوای با آدمای دیگه کمک بکنی از اونجا کمک بکن، ولی نرو مثلا 200 متر مثلا تو خیابونه مثلا چه میدونم پیروزی اجاره کن، چون هزینه‌اش پایین‌تره برات. اگه از اول بیزنس بخوای فکر کنی که من برم یه جایی که هزینه‌اش پایین باشه، دیگه نمیرسی به اون قشری که واقعا از نظر اقتصادی توانایی خوبی دارن و میتونن به تو کمک بکنن که تو بتونی به آدمای کوچیک‌تر کمک بکنی. من یه پاز ریز بزنم، چون میخوام بگم که چرا من وقتی راجع به استارتاپ و اینا ما صحبت میکنیم، مثلا تو این پادکست ما لزوما فقط راجع به تک کمپانی صحبت نمیکنیم و دلیلی که من دوست دارم با آدمای متفاوت صحبت کنم دقیقاً همینه، که به خاطر اینکه یه مقداری یاد گرفتن، ببین ما هممون خیلی سعی کردیم بیزنس یاد بگیریم، حالا ممکنه باز کردن یه مطب باشه، ممکنه باز کردن یه رستوران باشه، ممکنه بیزنس آنلاین باشه، ممکنه یه مانتو فروشی باشه، یه لباس فروشی باشه، یه مزون باشه، هر نوع بیزنسی. پراکندگی و یاد گرفتن مایندست بیزنس یه مقداری خیلی زیاده، ولی خدا رو شکر توی دنیای تک استارتاپ یه مقداری این اطلاعات یه مقداری بهتر ارگنایز شده و دسته‌بندی شده و من هر بار که داستانهای بقیه هم که گوش میکنم و میام به آموزش‌های خودمونم دنیای استارتاپ گوش میکنم، میبینم این هموناست. مثلا در رابطه با اینکه این داستانی که تعریف کردی که میگفتی من از زمانی که وارد فرودگاه شدم با اون آدم تو مهمونی رفتم با این آدم، پدرم مادرم نمیدونم این یکی رو معرفی میکردن، دوستام یکی رو معرفی میکردن و بعد اینجا داریم سعی میکنیم
یه درسی ازش بگیریم که آقا من مارکتینگم رو اینطوری میدیدم. در واقع این توی پال گراهام که یکی از بزرگترین استارتاپ اکسلراتورهای دنیا داره مثل وای کامبیناتور، که یه سری اسی داره که اساش خیلی معروفه، یعنی هر شاید مثلا سالی 2 تا 3 تا دونه اسی هم بده بیرون، توی همون پال گراهام توی وبسایت خودش میذاره. یکی از مقالاتش do the things that don't scale اصلا راجع به همینه، چون تو توی مایندست تک همیشه این ایده رو داری که یه کاری رو بکنی 1000 نفر یا همزمان استفاده کنن، در صورتی که روزای اول بیزینس تو باید کارایی رو بکنی که در واقع اسکیل هم نمیشن. چون همیشه یکی از سوالاتی که در بیزنس پرسن که آقا این کاری که تو داری میکنی که اسکیل نمیکنه، میدونی تو الان این کارو میکنی، بعدن این کارو میکنی، بعدن این کارو میکنی، بعدها میخوای چیکار کنی؟ ولی اتفاقا روزهای اول کارایی رو باید بکنی که دو نات اسکیل. مثلا تو بیزنس ایر بی ام بی، خب ایر بی ام بی که این سایتیه که میتونی ازش بری خونه آدم‌ها رو بوک کنی و اینا. یکی از اولین کارهایی که کرد که ملت شاید یادشون نمیومد که تونست خودش رو متمایز بکنه این بود که عکاسی حرفه‌ای از خونه‌ها میکرد. یعنی تو ممکن بود مثلا تو بارسلونا می‌خواستی خونه‌ت رو لیست بکنی، اینا اومدن آقا عکسایی که آدم‌ها خودشون میذارن اون کیفیت اون عکس‌ها خیلی باعث بوکینگ نمیشه. و چون بک‌گراند خود برانچسکی هم دیزاین و ایناست، شروع کرد عکاس فرستادن. یعنی مثلا عکاس با هزینه ایر بی ام میفرستاد که برن از این خونه‌ها عکس بگیرن، که حالا بعدن لوکالای عکاس لوکال رو باشون یکی کرد، کاری که اسکیل نمی‌کرد. ولی اینجوری که آقا من حداقل 1000 تا لیستینگم تو هر شهری باید عکاسی حرفه‌ای داشته باشم. همین آموزش رو مثلا ما توی ریحون توی ایران که بودیم، ما اولین مثلا قبل ما هم یه زود فود نامی بود شروع کرده بود مثلا بیزنس بود، ولی فقط چیز بود مثلا بود چلو کباب کوبیده، ولی ما همه رو با عکس، یعنی ما پول داشتیم هزینه گذاشتیم همه رستوران‌ها رو عکاسی کردیم و همه اینا رو گذاشتیم. این میشه مصداق همون کاری که شما داشتی تو بیزنس خودت می‌کردی. do the things that don't scale. بخاطر تو مهمونی ممکنه فکر کنی با خودت که حالا من الان بیام بشینم برای اینم 2 ساعت توضیح بدم، بشینم اگه قرار باشه اینجوری باشه که من تمام وقتم میره. یعنی این طرز تفکری که احتمالاً به ذهنت وارد میشه دیگه. ولی do the things that do not scale. و این چیزی که میتونی، به خاطر اینکه الان ولی یکم شک داری که این حرف درسته یا نه، ولی وقتی میدونی و هدف من اینه که آقا میگم اینجوریه، این الان دوره سر نخو بگیر مثلا برو آرتیکل رو بخون که پال گراهام نوشته. این یه چیزی بود که ازت تو این حرفا برداشت کردم و میخوام بگم این داستانایی که ما داریم راجعش حرف میزنیم میشه از دلش کشید بیرون. داستان و دونه دونه درس. یه دونه دیگه که اتفاقا یه موضوع خیلی جالبی بود که من و مرشاد پزشک که اینجا خیلی وقت بیشتر وقت ما داریم تو دبی با هم میگذرونیم، در رابطه با اینه که تموم شد دورانی که فاوندر و بیزنسمن‌ها نردن و فقط عینک و ورزش. جنریشن بعدی همه جکتن، همه کلا خوبه، نشونی از دیسیپلین، نشونی از طرز تفکر، نشونی از زندگی سالم و قدرت تفکر سالمه. و اینکه آقا من میتونم از بقیه آدم، من خودم اگه خودم میتونم مراقبت کنم، اون وقت تیمم هم میتونم مراقبت کنم. و این حرفی هم که اون اول پادکست زدی به نظر من یه برداشت دیگه است. نکته آموزش سومی که من داشتم آنتوراژ مهم و دکتر مهمی که ما اولش حرف زدی، و من اینو الان خیلی به چشمه بیشتر دارم میبینم که چقدر داشتن. مثلا من الان با این همه آنترپرنور و فاوندر صحبت میکنم، خیلی میشم با خودم سوال میکنم و ریویو میکنم که چرا مثلا این بیزنس شد، چرا اون بیزنس نشد، چرا اون آدم تونست این آدم نتونست، چرا این اتفاق افتاد و اتفاق افتاد. خیلیاش شانسی به خاطر داشتن یه آدمایی که شاید توضیحش این که این چه سودی برات داشته، مثل داشتن همون استاد استاد است، داشتن مثلا شاید تو نمیدونی که شاید آقا واقعا کوبی برایانت شاید مثلا اجش که از بقیه یه گپ پویایی سر و گردن بالاتر بوده، شاید دکترش بوده که هست. منباب مثال من توی اون کتاب مامبا منتالیتی کوبی، من خودم یادت دکتر پیشت خودت هم بودم، من کف پام درد گرفته بود به خاطر پلانتر فشایتس و پدرم در اومد و حالا میرسیم به این که منم واقعا با هیچ دکتر، من 18 تا کایرو رفتم، 20 تا فیزیو رفتم، نمیتونستن پیدا کنم مشکل منو. من با یه ولی با 2 تا ویدیو یوتیوب پیدا کردم مشکلمو. اینم یه کلکلیه که حالا باید راجعش بشینیم بگیم. نه قبول دارم. تو ماشاءالله خودت آدمی هستی که
از همون روز اولم میدونستم که ریسرچاتو کردی، آدمی نیستی که همینجوری مثلا بیای بگی خب حالا بذار ببینیم چی میشه. برای همین ریسرچاتو اینو میدونم مطمئنم. بعد سر اون من شروع کردم یکم پرکتیس های کوبی رو نگاه کردم. مثلا یه چیزی من از کوبی یاد گرفتم، این ورزش باله هست رو پاشون، نوک انگشتشون یاد میرن، نوک پنجه پا. آره نوک پنجه. یه مثل یه تمرینی دارن بهش میگن تپینگ، یعنی نوک پا و کف باشه تپ میکنن رو زمین. و من اینو از کوبی یاد گرفتم که میگفت مچ پا تو سن بالا اگه میخواین واقعا زندگی ورزشی فوق العاده داشته باشید، مچ پاتون از گفت اولین جایی که دمیج میشه مچ پا. یعنی اگه قرار باشه تو ورزش بسکتبال، حداقل حالا من کوبی داشتم یاد میگرفتم، ولی اینجوری بود که اگه قرار باشه از زودتر از همه مستهلک بشی و زودتر از کار بیفتی، از مچ پا شروع میشه. و گفت مثلا اینو از باله، تپینگ باله بارو کردن و قرض گرفتن. و گفت من همیشه مثلا نیم ساعت 20 دقیقه تو روز فقط این ورزشو میکنم برای مچ پام. و بعد من اینجوریام که فقط به خاطر یه همچین کاری احتمالاً مثلا چون مثلا من دیدم که الان داشتم یه داکیومنتری دیشب نگاه میکردم، صبح که قبل سنت در حقیقت بیایم اینجا، که نیمار نزدیک 850 روز توی 850 روز تو همین حدودا به خاطر معصومیت ACLشه. آره ACL و منسکش نیمار حالا میونه کلمه بگو بعدم بهت میگم. نیمار آسیبش ACL و ویدیوهاش هم اومد بیرون که چقدر فیزیوتراپی و ریهاب تیمش آشغال بودن. البته خودش هم کوبی براینت با نیمار اگه مقایسه بکنی اصلا آدم دیسیپلینی نیست. آدم پارتی کنه. داره. میدونی از نظر فکری مثلا دیگه الان هم دنبال پول مول بود، اومد مثلا عربستان یه پولی گرفت و بعدم افتضاح بازی کرد و چاق شد و اصلا اینم انداختنش بیرون، گفتن اصلا برو همون برزیل بازی کن. میدونی چی میگم؟ برزیل هم فکر نمی‌کنم به جایی رسیده باشه و فکر نمی‌کنم برسه. ولی فرق بین کوبی و نیمار از مامبا منتالیتی میاد. حالا اونایی که بسکتبالیستن، مامبا منتالیتی یا ذهنیت مامبا که ما داریم درباره‌اش صحبت می‌کنیم، فکر نمی‌کنم اصلا این اتفاقا بحث خیلی قشنگی خواهد بود برای اونایی که بسکتبال بازی می‌کنن تو ایران یا خارج از ایران. ببین کوبی براینت یه حرفی که همیشه میزد و تو مامبا منتالیتی هست اینه که تو every obstacle is an opportunity or think of every obstacle as an opportunity. یعنی این که هر اتفاق بدی که برات میفته و یک مانعی به وجود میاد تو زندگیت، قبل از اینکه به خودت بگی این اتفاق برای من افتاد، بگو فرصتی که میتونم از این پیدا کنم چیه تو هر قسمتی از زندگیت. کوبی منتالیتیش این بود. تاندون آشیلش در بدترین زمانی که میتونست پاره بشه پاره شد. تاندون آشیل یکی از دردناکترین آسیب هایی هست که توی ورزش اتفاق میفته. میگن که هر کسی تاندون آشیلش پاره میشه فکر میکنه که یک نفر با تسمه از پشت، حالا تو آمریکا میگن با بیسبال بت، با بیسبال بت یکی از پشت خوابونده پشت پات. اولین کاری که کوبی میکنه وقتی که تاندونش پاره میشه، برمیگرده عقب به بازیکن وریرز میگه که تو منو کیک کردی. این فکر میکنه این لگد زده بهش از پشت، در صورتی که اصلا بهش کاری نداشته. ولی همه بازیکن‌ها همینو میگن برمیگردیم عقب که یکی رو نگاه کنیم کی منو لگد زد و میبینن هیچ کس نیست. مثل یه تسمه، مثل یه دونه طناب پاره میشه و خیلی هم دردناکه و هم صداشو میشنون. وقتی که این اتفاق براش میفته، یه در مورد آسیباش که صحبت میکنیم، فیزیوتراپیستی که داشته، من هیچ وقت افتخاری نداشتم که با کوبی کار بکنم، ولی با کوبی تلفنی تیم ما صحبت کرد، من و استادم باهاش صحبت کردیم که رو سپیکر بود و ما داشتیم، من داشتم فقط گوش میکنم که این کوبی بعد از این تاندون آشیلش بیاد پیش ما. منتها برگشت گفتش که من همون جوری که آدم خیلی وفاداری به لیکرز هستم، آدم وفاداری هستم نسبت به ترینر، به پرسونال ترینر و
فیزیوتراپیستم، با یه خانم ژاپنی کار میکرد که اگه فیلم میوس رو دیده باشی، داکیومنتری میوس، یه خانم ژاپنیه که همیشه کارهای ریهب کوبی رو این انجام میداده و یه آقایی به اسم گری ویدی is an Italian Lakers athletic trainer، تو تیم لیکرز هست. این دو نفر بودن که به کوبی کمک میکنن برای هر آسیبش. برای همین گفت من هیچ وقت به اینا پشت نمیکنم و با اینا کار میکنم. شما آدمای خوبی هستین ولی ما با هم کارمون جداست. ولی کوبی یه چیزی که فرق داشت، میگفتش که من میخوام به خودم ثابت بکنم که این همه آدمی که الان مثلا دارن من نگاه میکنن ببینن که من توی این اتفاق چجوری برمیگردم. یعنی آسیب دیدن مهم هست ولی برگشتن از اون آسیبه مهمتره. شما مثلا فرض بکن کتفت مشکل داشته و الان دیگه نمیتونی مثلا پدل بازی کنی. حالا که کتفت خوب شده چجوری برمیگردی به ورزش؟ منو میگی؟ نه یکی نه ولی کاملا موافقم. به جایی که به همچین مشکل نگاه بکنی، این یه اپورتونیتی، فرصتیه برای خلق آدمی که میتونه توی همچین شرایطی خودشون نشون بده. توی کتابی هست من خیلی طرفدارشم، حالا خیلی‌ها شاید نظرشون شبیه من نباشه راجع به اون کتاب، حتی کتاب خیلی خفنی، گفتگو با خدا، میگه هر اپورتونیتی فرصتیه برای خلق خودت. میگی آقا الان مثلا به قول خود خونه‌ات آتیش گرفته، تو تصمیم میگیری چیکار کنی. چه جوری سهیلی که خونش آتیش گرفته چه جوری خودشو خلق میکنه؟ میدونی سهیلی که پاشون آتیش در رفته چه جوری خودشو خلق میکنه، به جایی که بزنی وای چرا من، چرا این اتفاقا برام من. توی این اتفاق، حالا این ماما منتالیتی بود، این حرفو میتونی بیاریش توی این زمانی که کرونا شروع شد. خب خیلی اتفاق بدی بود. حالا خیلی اتفاق خوب، خدا رو شکر که ما اتفاقای بد رو در زندگیمون اصلا حافظمون پاک میکنن. اصلا ما یادمون میره که کرونا بود. کرونا خیلی اولش که اومد خیلی ترسناک بود. روزی که مثلا این داستان شروع شد ما خونه بودیم، گفتیم خب پس ما دیگه سر کار نمیریم تو ایران، در مطبو بستیم، مثلا همه آدما تو خونه نشستیم. ولی اولین کاری که من کردم، کرونا رو از گوگل و اینا که کردم، دیدم که چینیا اولین روزی که این اتفاق میفته میگن که لغت دیزاستر یا کاتاستروفی، حالا یا یه اتفاق خیلی بد رو وقتی می نویسن، نمی نویسن کیاس یا نمی نویسن دیزاستر، به چینی می نویسن فرصت. یعنی کرونا یک فرصته، با اینکه خیلی هم آدم ها مردن و خیلی هم بد بود، ولی تو باید بیای فکر کنی که از بعد تو اون کرونا، تو اون فرصته برای تو چیه. آره همه تو خونن و این شعاری نیست واقعا. این به نظر من یه مایندست درسته که اصلا من به این نتیجه که رسیدم تو هیچ چاره‌ای هم به جزی نداری. هر جوری دیگه به نگاه کنی بازی باخت دیگه. همه تو خونه نشسته بودیم. حالا من اومدم همه گفتیم که خب تو خونه بشیم چیکار کنیم. خب اف کورس ما هم نشستیم خونه، پیتزا درست کردیم، نون پختیم، میدونم خرید کردیم، نشستیم نتفلیکس شو نگاه کردیم. ولی بعد در یه جایی گفتم که بذارم اول از همه بشینم یه ذره فکر کنم ببینم چی شده. خب اگه همه دنیا قراره اینجوری بشن تا چقدر ادامه داره؟ بعد دیدم همه دارن میرن سراغ آنلاین. من اصلا فکر کردم که گوگل کردم که مثلا آیا فیزیوتراپی یا کایروپرکتیک آنلاین میتونه وجود داشته باشه؟ بعد دیدم یه نفری در یک کمپانی در هلند توی زمان کووید اومده فیزیوتراپی کووید درست کرده، مدل کووید آنلاین فیزیوتراپی، که واقعا هنوزم که هنوزه من قبولش ندارم و یعنی فکر نمی‌کنم خیلی بتونه، ولی دیدم که ببینم چیکار میکنن اینا. دیدم طرف مثلا میاد میگه که یه کانسالتیشن میده، میگه که اول از همه مریض رو بوک میکنه آنلاین، مثلا با هم زوم میتینگ میکنه، بعد مثلا میگه کجا درد داری، مثلا میگه من کتفم درد داره، مثلا میگه خب چقدر معاینه میکنه، بعد بهش میگه که خب حالا مثلا این ورزش‌ها رو انجام بده، اونم انجام میده، میگه خب الان مثلا برق واسط فرستادم با چیز دلیوری، دستگاه برق بزن اینجا اینجا اینجا، 20 دقیقه که شد حالا ورزش‌های بعدی رو بهت میدم. حالا من یه ایده باحال بهت بدم. ها بگو. که من چون این قضیه رو به تجربه دیدم و به نظرم خیلی ایده باحالیه، فکرم نمی‌کنم احتمالاً یه ورژنش ازش هست ولی کانسیومری من ندیدمش. من نمیدونم چه اتفاقی افتاد، سن یا اکتیویتی رفته بالا، این سیل بدبختی‌ها توی چند سال گذشته هی دیگه داره میاد سراغ ما.
یا حالا یا پلانتر فشایدس کف پا یا این شولدر است یا مچ پا یا انگشته یا نمیدونم جدیدن دیگه هی داره این اتفاقا حالا هر 2 ماه یه بار یه جای جدید ما تو گوگل تو یوتیوب داریم سرچ می‌کنیم. و حالا چت جی پی تی و اینا هم که واقعا هی دارن اسمارت تر میشن، واقعا داره کمک می‌کنه. من دیگه نسخه ویدیو هم میدم چت جی پی تی، میگم اینو سامرایز کن چی میگه کدوم بگیرم. ولی باحال ترین اتفاقی که افتاد این بود که من دردا خب یکم تعریف کردن ببین مثلا خودم اومدم پیش دکتر گفتم که مثلا توی این استخونه درد میکنه، حالا یاد با دست نشون بدم، ولی وقتی تو یوتیوبی و ماشاءالله رو هر تیکه و رو هر عضله‌ام یه ویدیو یه متخصصی میاد، من اینطوری بودم که ای کاش من سه‌بعدی آناتومی، چون من کاری که میکنم به خاطر اینکه بتونم حتی روی یوتیوب هم سرچ کنم کجام درد میکنه، اول میرم مثلا تو گوگل عکس آناتومی بدن رو سرچ میکنم، حالا یا ساختار استخوانی یا ساختار عضله‌ای رو سعی میکنم درد رو اسم ماسله رو پیدا کنم که بعد دارم اسم ماسله رو یوتیوب کنم بگم اینجا، چون نمیتونم به یوتیوب بگم مثلا من بالا سمت راست دست چپم اون گوشه درد میکنه که بعد دارم اسم عضله رو پیدا کنم. بعد دنبال این بودم که من اگه میتونستم یه 3D اسکن، یه مثلا یه سایت یه اپلیکیشن 3D اسکن، مثلا چجوری این مثلا فیت بادی و اینا که جیم باشی ورزش میکنی مثلا میتونی کلیک کنی بگیری رو من بگم این عضلم اینجا درد میکنه، انواع مشکلش یا انواع یوتیوبش یا همه چی سرچ کنه برای من بیاره. هست اصلا میخواستم بگم من پیش فیزیو که میرفتم توی آیپدی که می آورد برای من میخواست توضیح بده، خودش اونجا تپ میکرد میگه عضله اینجا، ولی من اینو به شکل کانسیومری پیدا نکردم. یعنی من دیدم که یه سری از این دکترها اپلیکیشنشو دست خودشون رو آیپد خودشون دارن، ولی من ندیدم که من بتونم برم روی اینترنت بزنم یه جایی. هست و خیلی هم جالبه، چون اتفاقا این که داری میگی یه نفری هستش که یه دکتر جراح توی آمریکا که جراح NBA. خب هر بازیکنی که تو NBA آسیب میبینه تو اینستاگرام میاد، حالا اگه خواسته واسات میفرستمش، میاد پشت این همین اپلیکیشن صحبت میکنه، بعد مثلا میگه که مثلا چه میدونم Aaron Gordon just got injured with an ankle sprain. Let's take a look at his ankle. خب بعد یهو میره توی انکل اناتومی رو میاره، بعد قشنگ سه‌بعدی اینو میچرخونه و میگه که خب مثلا he ruptured his ATFL which is this ligament right here. He had a grade 2 which is the middle grade. بعد میاد صحبت میکنه تو بازی چه اتفاقی افتاده، بعد اونو کات میکنه میره لحظه‌ای که مچ پاش پیچ خورده رو توصیف میکنه، اسلو موشن، میگه که دلیلی که آسیب دید به خاطر بازیکن شماره مثلا 5 پاشو 2 قدم جلوتر گذاشت، این به جای اینکه 1 قدم بتونه بره عقب پاشو مجبور شد بذاره رو پای این، پاشو که گذاشت اینجا نگاه کن به سمت عقب چرخید، مچ پاش پیچ خورد، این باعث این آسیبه. He's gonna be out for 4 to 6 weeks. Wish him the best of recovery. اصلا من خیلی کیف میکنم با این نوع، خودم به عنوان پزشک اونو هر روز نگاه میکنم چون دارم ازش چیزی یاد میگیرم و ایده خیلی قشنگیه. ولی اگه بخوام تقسیم کنم این بعد برگردی به دموگرافیک مریضایی که در روز میبینی، این برمیگرده به سایکولوژی ذره. یه کسی مثل شما و من، ما آدمای، حالا اگه درست بگم آدمایی هستیم که ماجراجوییم، دوست نداریم یه چیزی رو یکی بهمون بگه اینه، مثلا میگم دست نزن به این داغه، بعد مثلا ممکنه تو پرسنل باشی ببینم واقعا داغه، چقدر داغه میتونم یه کاری کنم که این خیلی داغ نباشه، توش چی هست که اینقدر داغه. یه سری هستن بهشون میگن که آقا لطفا به این کاپ دست نزن این خیلی داغه، طرف میگه اوکی اون ور نگاه میکنه، خب میگه من مثلا میخوام از این بیام این ور، یکی میگه این داغه، اون میگه اصلا به من ربطی نداره این داغه. آدمام تو کار ما اینن، همه چی برمیگره به اون نوعی که آدما فکر میکنن، مریض ها فکر میکنن. وقتی وارد مطب ما میشن یه سریشون اول از همه آدما رو دسته‌بندی میکنیم، یه سری آدمای مضطرب داریم، انگزایتی شدید دارن، اصلا نمیخواستن بیان دکتر، نمیخواستن بیان پیش دکتر شهروز، اصلا نمیخوام بدونن این چی هست، میگن که دکتر این خوب میشه. این یه مدله. یه مدل هستن که اصلا ببخشید آدمای پررویی اصلا میگن که این اصلا دکتر چی هستی؟ کایروپرکتور. خب میشه این خوب میشه اصلا؟ خب چقدر خوب میشه؟ مثلا تو 2 جلسه اوکی. عکس لازم داره یا نداره؟ یه سری هستن میشه دکتر میشه برای من توضیح بدی این دقیقاً چی شده؟ پس من اومدم چیکار کردم؟ روش فکریمو یه جوری کردم که اول از همه بیام آدم شناسی بکنم. من دوباره مثل ریلز میمونه، حالا به جای 5 ثانیه من
اگه دیده باشی مدل کانسولتیشن اینه که اول میگم شما تعریف کن بگو ببینیم چی شده. خب بعد آدما رو از لحظه‌ای که میام از ریسپشن، چون خودم میام بیرون ریسپشن، میام از اتاقم میام بیرون، میگم مریض آقای فلانی بله بیاید بریم مثلا اتاق فلان. تو اون لحظه هم دارم اون آدمو شناسایی میکنم از نظر شخصیتی. این چه جور آدمیه؟ آدمی بودش که مثلا فرض کن که چون دستاشو اینجوری گذاشته، خب یا آدمی بودش که مثلا همش پای تلفنه، از این بیزنسمناست که مثلا ببخشید آقای دکتر من یه دقیقه یه کاری دارم، انقدر داریم مثلا پای تلفن میگه که 1 میلیون درهم آره جابجا کن، آره دکتر چقدر دیگه کار داریم. اصلا اون آدم واسش مهم نیست کتفش تندنایتیسه یا نه، اون میخواد بره پولشو جابجا کنه، هر کاری که میخواد کنه. خب برای همین من بیشتر وقتمو میذارم روی این که آدم‌ها رو شناسایی کنم، ببینم این چه آدمیه، حرف بزن. مثل سایکولوژیسته چی شده بود، مثلا میگه که من آدم خیلی اکتیوی بودم 10 سال پیش، خیلی از بدنم راضی بودم، الان یه آدمی شدم که اصلا شب خوابم نمیبره، همش کار میکنم. خب already I know از کجا باید شروع کنم با این آدم؟ الان این دوست داره بدونه اصلا اپلیکیشن 3D رو، یا اینکه نه بذار این آدم اصلا میخواد مغزشو بری به یه سمت دیگه. بر همین این که شما میگی حتما من این کارو میکنم، مطمئنم برای رضایت دادن به اون آدمایی که مثل من و خودت هستیم. الان اتفاقی هم که حالا داره میفته، من نگاه میکنم ببین ما الان خیلی کارامون رو اینفیشنت میکنیم همه آدما، و اتفاقا یکی از دلایلی که من بازم دوست داشتم تو این اپیزود باهات صحبت بکنم و بقیه هم گوش بکنن اینه که الان به واسطه AI که یه مقداری کارا راحت تر میشه، یه سری کارا بهینه تر میشه، و دیگه هم یه زمانی ایده ها فقط ایده های تکی می بود. الان به واسطه AI و چون ساخت این اپلیکیشن الان به نسبت حداقل ورژن اولیش راحته برای گرفتن پروف آف کانسپت که ببینی آقا این اصلا کار میکنه یا نه. الان بیزینس های خیلی موفق خواهند شد که توشون دامین اکسپرت وجود داره. میدونی یعنی الان قبلا عموم فاوندرها و بیزنس هایی که میبینی بیزنس های تکن که حالا یا فاوندرش بک‌گراند تک داشته یا یا تو دنیای مثلا آنلاین و اینترنت و اینا میتونسته بفهمه و درک داشته باشه، ولی مثلا کمتر میبینی یه دکتری اونر یک اپلیکیشن پزشکی باشه، کمتری دکتری مثلا اونر یه استودیو دیجیتالی پزشکی باشه. ولی الان اتفاق داره میفته، چه بسا که خیلی از بزرگترین بیزنس ها مثلا یه دامین اکسپرت توشون دارن. 100% تو ریال استیت فرض کن یه کسی که خودش بروکرج داره یه سایت ریال استیت داره، چقدر داینامیک اینداستری بیزنس خوب میفهمه. و الان تقریبا یه جورایی کسایی که توی حوزه‌ای دارن کار میکنن اجشون اون تکنولوژی است. یعنی مثلا شاید الان مثلا من خودم اج من اینه که اگه یه پروداکت داشته باشم پادکست رو دارم نسبت به کسی که داره من همون کارو میکنه، من میتونم یه جمله بگم بقیه بشنون سریع برن اون از اون استفاده کنن. اج من دیستریبیوشنه مثلا در حال حاضر. چیزی که من راجعش صحبت میکنم جدا از بحث ایده اینه که من الان یه فلوی رو دارم ابزرو و مشاهده میکنم که آقا من چی کار دارم میکنم. من که اسم این عضله رو نمیدونم، پس سرچ یوتیوب الان نمیتونه قدم اول من باشه. قدم اول من چیه؟ قدم اول من گوگل شو میده مثلا اونم اکورات نیستن خیلی مثلا. آره. تا یه چیز خیلی میدونم دقیقاً چی میگی، یعنی اگه من بتونم خیلی هم ایده خوبیه. پروسه فکری، پروسه کاری خودمو پروداکتایز کردم. یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا من 4 حرکت دارم انجام میدم تا به یوتیوب ویدیو برسم. چی میشه اگه من بتونم به این 4 استپی که سرچ گوگل، پیدا کردن عکس آناتومی، انتخاب عضله، کپی پیست تو گوگل، توی یوتیوب پیدا کردن ویدیو، شاید مثلا یه نوع سرچه. آره. یه سایتی که شبیه سرچ، یعنی سایت سرچ یوتیوبه ولی سرچ با کلیک کردن رو عضله است. آره. یعنی کلیک میکنم روی این عضله خودش اتوماتیک میره سرچ میکنه. اصلا همین الان من میتونم وایپ کد کنم اینو برات. یعنی ایده ها رو الان میتونم برات وایپ کد بکنم رو موبایل با توجه به ای. نه خیلی هم ایده خوبیه، عالیه. و من حتما خیلی دوست دارم که هم اونو بذارم و اینکه یه روزی هم داشتید اون صحبتشو می‌کردیم دربارش خیلی دارم فکر می‌کنم که چجوری اینو ایمپلمنت بکنم توی پرکتیسم در آینده، که حرفایی که زدم و مثلا فرض کن شما حرفاتو میزنی، هیستوری رو من میگیرم، این کتفشون اینجوری شده اینجوری شده،
بعد حالا من یه توضیحاتی رو میدم در مورد همون اپلیکیشن که داری میگی که مثلا بدن این تاندون آسیب دیده، مثلا فرض کن این اتفاق براش افتاده، التهاب داره. حالا کاری که ما داریم انجام میدیم اینه. مثلا الان جاستون تماشا میرم میسازم الان یکم رفت تو مخم. تو رو خدا یه ذره الان دقیقاً و احتیاج دارم که این هی ایده ها رو هی بیشتر، بعد اون چیز اینستاگرام پیج اون طرفم بهت نشون میدم که ببین چقدر قشنگ این دکتره هم اون 3D اناتومی رو بهت نشون میده، هم پوینت میکنه بعد میچرخونتش. یعنی اینش خیلی قشنگه. مثلا تو وقتی کتفو داری نگاه میکنی، مثلا تو گوگل مثلا یه دونه کارتون زشت نشون میده از یه کتف، مثلا بدن این شکلی نیست، ولی اون خیلی قشنگ نشون میده. بعد میتونی لیر عضله رو بکنی برسی به استخون، مثلا بگی این استخون اینه، بعد دوباره لیرها رو بذاری روش برسی به اون که مثلا نه این آسیب فحشاست، مثلا کانکتیو تیشو اون روی اون تاندونه. و اینا به نظر من خیلی قشنگه و بعد بتونی اینکورپوریت بکنی. اگه مثلا شما ام‌آرآی ایکس ری داشته باشی، اون آسیبه رو ایکس ری مثلا آسیبه رو ببینی، اونو بندازی رو این، بگی حالا اینو نگاه کن، این استخونه اینجا مثلا ترک خورده، و تو واقعا ببینی بگی نه این مثلا نیست. خیلی برای همین به نظر من دنیا اگه من بخوام، و صحبتش هم کردیم، اگه من بخوام یا نخوام داره به این سمت میره. روشی که من دقیقاً در سن 40 سالگی میتونم بهت بگم که هم جوون هستیم هم جوون نیستیم، هم ایده های خیلی خیلی جدید رو باید باش کیپاپ بکنیم، ولی باید هنوز هم حواسمون به آدمای بین 40 تا 60 سال هم باشه. میدونی اونا اصلا برای آفرین، برای همین ما باید یه 10 سال هم بریم عقب‌تر با آدمای 10 سال پیش 15 سال پیشون کانکت کنیم، هم باید آدمای همسن خودمون رو هم یه ذره پیرتر رو. برای همین این اپلیکیشنه که داری میگی به نظر من ایدهش خیلی ایده قشنگیه و حتما هم انجام میدیم. و یه چیزی که دوست داشتم حتما درباره‌اش صحبت بکنیم اینه که برمیگردیم به اون بیزنسه، که این بیزنس مدل ما از آمریکا، یعنی من به عنوان کسی که در آمریکا کار کردم، زندگی کردم، در ایران کار کردم، زندگی کردم تو رشته خودم، و در دبی هم کار کردم، زندگی کردم توی 4 سال و نیم اخیر، 5 سال اخیر، به یه تجربه رسیدم که الان احساس میکنم که در دبی اول از همه، حالا در همه جای دنیا، ولی تو دبی پرکتیس تو دبی خیلی به تو نشون میده که کاستمر سرویس و چهره‌ای که تو از اون کمپانی و کلینیکت داری چقدر تاثیر میذاره توی جذب کردن و آوردن آدما توی مطبت. و اینکه اگر از تکنولوژی استفاده نکنی، مثلا حالا چون تو ایران اصلا چون گوگل ادز، مثلا گوگل ریویو خیلی مهم نیست، یا مثلا SEO خیلی مهم نیست مثلا، ولی توی دبی واقعا سرچ انجین اپتیمایزیشن تو ایران هم الان امام بازی داره درست میشه ها، ولی شده تموم شد. آخه SEO هم دیگه done almost. الان دیگه از سرچ انجین اپتیمایزیشن به answer engine optimization رسیدیم. الان آماری نگاه بکنین، ترافیکی که داره از سمت این پرپلکسیتی و چت جی پی تی و کلاود خیلی بیشتره. ما خودمون الان سرچامون رو داریم، چون الان دیگه خیلی راحت‌تر یعنی من الان تو گوگل دیگه نمی‌کنم من گوگل نمی‌کنم best rehab یا مثلا best physios in Dubai. اینو از چت جی پی تی میپرسم الان. دقیقاً. منم احساس می‌کنم که حالا تو ایران هم داره اینجوری میشه، ولی ایران به نظر من هنوز ما در یک ایران هم جدید هم قدیمیه. ایران هم در دنیای مدرن داره زندگی میکنه، هم در دنیای قرون وسطا داره زندگی میکنه. چیز بدی هم نیست. ایران اینفراستراکچر نداره، ولی این تیپ کارا رو اتفاقا تا تهش رفتن. ولی مثلا تو نگاه میکنی مثلا توی بالا واسه این جریان 6 سال 5 سال 6 سال پیش در ایران مثلا، واقعا من بعد از گذشت مثلا 5 سال فکر میکنم 5-6 سال پرکتیسم تو ایران باز بود. ما دقیقاً سال اول کرونا اومدیم. اسم من دکتر روز، چون اسم مطبمون بود مطب دکتر روز خب یک وزنه‌ای پیدا کرد و یک رنکینگ خیلی خوب برای خودش. بعد من که اومدم دبی، هنوز که الان میرم به سری وقتا نگاه میکنم نمیشه دکتر روز یا دکتر شهروز،
دکتر خوب، مثلا سایت دکتر خوب برای ما کلی آدما ریویو گذاشتن، مثلا نمیدونستم مثلا ریویو وجود داره. بعد تو هر وبسایتی که میری هنوز اسم من هست، مثلا به عنوان مطب فرمانیه ساختمان 222 دکتر شهروز مثلا دکتر خوبیه، مثلا 5 تا استار گرفته. بعد به خودم میگفتم که اون کارهایی که من اولد سکول انجام دادم تو ایران با تکنولوژی داره میره بالا. برای همین این که داریم میگیم که من اون روزش هم خیلی مقاومت میکردم که نه من دوست دارم مطبم حالت ارگانیک قدیمی باشه، آدما به هم معرفی کنن. بخوای یا نخوای یواش یواش باید وارد اون سیستم تکنولوژی بشی. مثل اینکه یه نفر قبول نمیکرد اینترنت لازمه. من اینترنت دوست ندارم. اوکی تو دوست نداشته باش. من سمارت فون نمیخوام. اوکی تو نداشته باش، ببینم میتونی بری کارت انجام بدی. اتفاقی که به نظر من، چیزی که به نظر من خیلی حالا تران تجربهش میکنن، کامپتیشن و رقابت خیلی زیاده. منتها این مراتب سیاه لشکر هم زیاده، یعنی خیلی. چند تا حرکت انجام میدی، یعنی فرض کن این دایره‌ایه که همه توش دارن رقابت میکنن، یکم یه کاری میکنی از این رت ریسه که میای بیرون، یکم میای طبقات بالاتر، یکم هم خلوت‌تره، هم شیک‌تره، یه چیزی بعد احساس میکنم مثلا، حالا نظر منه ها، شما که توی تکنولوژی هستین فکر کنم خیلی دربارش میشه کاری کرد یا نه. من گله‌ای که از اتفاقای تکنولوژی و مدرن شدن و اینا دارم اینه که به قول تو این سیاه‌لشکرا با درست کردن یه پیج اینستاگرام طرف میاد همه میزنن متخصص آسیب‌های ورزشی. اوکی بعد مثلا این طرف خب چی؟ بعد مثلا یه کورس آنلاین مثلا چون میدونم یه امتحان میدی، مثلا یه لوگو بهت میده که تو سرتیفیکیشن گرفتی. بعد میزنن مثلا از آمریکا. اوکی خب کمپانی تو آمریکاست. اوکی حالا بازم اصلا نمیخوام بگم اون چیز بدیه ها. بعد اینو درست کردی، پروفایل درست کردی، 4 تا مدرک دیگه هم گذاشتی، بعد میگن که خب این آدم داره نصیحت‌های پزشکی میکنه به آدما که خطرناکه. درباره اینم میخوام صحبت بکنم. ببین در طول روز ما از 10 تا مریضی که داریم، این عدد همیشه تقریبا همینه. از 10 تا مریض که میان تو، 7 تاشون 8 تاشون رو من بهشون میتونم کمک بکنم. مثل خودت ما میگیم بیماران happy, satisfied customers, satisfied patients. They're happy, they will tell others that hey I had a good experience. ما ریتنشن داریم، یه سری هم چرن میکنن به حالا این 3 نفر دیگه که میمونن، 2 نفرشونو وقتی میان من احساس میکنم که این کیس اصلا کیس من نیستش. یعنی تو آدم اومد هیستوریشو میگه، من میبینم که اوکی این آدم یه آسیب خیلی جدی داره. یعنی مثلا پاره شدن یک رباتی که خیلی حیاتیه برای ادامه دادن به زندگی حرفه‌ای ورزشی یا غیر حرفه‌ای ورزشی. اینجا من به اون مریض میگم که من نمیتونم به شما کمک بکنم. کمکی که میتونم بهت بکنم اینه که بهت کمک نکنم. این خیلی مهمه. میگه خب یعنی چی؟ یعنی بس یه 2 جلسه کار کنش ببین چطور میشه. میگم نو. شما بعد این ایکس ری و این ام آر آی رو بگیری، بعدم بری پیش دکتر ارتوپد، متخصص ارتوپد specializing in knee. انتای پرسونال. این اصلا باید بری. خب چیکار میکنه برای من؟ نمیخوام آخه جراحی کنم، من نمیخوام. باید بری. پولش هم اگه بخوای بهم بدی مثلا نمیگیرم ازت، تو باید بری. پس این شد 2 تا از اون 10 نفر. یه نفرم هست که امیدوارم همیشه من بتونم اون یه نفر رو پیداش کنم، چون هزینه‌اش خیلی زیاده. اینه که تو هر چقدر زودتر به این آدم بفهمونی که در معرض خطر اورژانسه. حالا ما کیسا رو واسه تعریف میکنم. شاید یه کسی مشکل عروق داره، شاید کسی مشکل قلبی داره، شاید کسی زمینه‌های پیش زمینه بیماری سرطان رو داره، شاید کسی در حالت فلج شدن، نزدیک به فلج شدن هست از آسیب دیسکش، شاید کسی یک عفونت داره. ببین اینا همه میتونه علائم بالینی یک مریض دکتر شهروز. من کتفم درد میکنه، من گردنم درد میکنه، من زانوم درد میکنه. تو میدونستی زانو میتونه عفونت پیدا کنه؟ میتونه. خب ولی من باید امیدوارم که همیشه بتونم، بهش میگن زیبرا، کچ د زیبرا، یعنی تو بتونی یه گورخر رو از بین توی یک جنگل بتونی سریع پیدا کنی.
برای همین اشکال بزرگ این سیاه‌لشکرا میدونید چیه؟ اینه که 100% مثلا یه یارو هست، حالا اصلا میگم دوست دارم اسمش هم بیارم، واقعا اسمش هم نمیدونم، یه ماساژوریه که در ایران خیلی معروف شده و بعد اومده اینجا و حالا جاهای دیگه که مثلا میتونه قلنج همه رو بشکونه. بعدم میگه که خب مثلا خیلی هم خوب، عالی. بعد اتفاقی که میفته اینه که به همه میگه که خب خدا رو شکر دکترا بهت گفتن جراحی میخوای، پس جراحی دیگه نمیخوای، الان حالت خوبه. بعدم میگه بله من عالیم. این اصلا این سیاه‌لشکره است که میاد استفاده میکنه. بعد اسمش هم میذاره اسم کایروپرکتر، که اصلا کایروپرکتر تو درسشو نخوندی، پزشک نیستی، و بعد داری به یه نفر یه نصیحتی میدی که 1,000,000 آدم ممکن نگاه بکنن و بیا بگو که این برای من یک پزشک نیستم، من اومدم مثلا قلنج بشکنم، کارم هم اینه، ولی نه یه پیشنهاد نظر پزشکی بده. و من امیدوارم که همیشه بتونم اون 1 نفر از 10 نفر رو همیشه پیداش کنم و بهش بگم زودتر برو. اون 2 نفر از 10 نفرم که باید برن جراحی بکننم پیدا کنم. 7 نفر تا 8 نفر آدم از اون 10 تارم همه از من به خوبی یاد بکنن، بگن آقا من رفتم عجب آدم، چه راحت شدم، مثلا همون 5 جلسه که رفتم واقعا خوب شدم. این ترتیب مریضای ماست و من دوست دارم که در آینده هم تکنولوژی، اون چیزی که گفتم، آدمای تک و اپلیکیشنی که اپلیکیشن درست میکنه در دنیایی که بعداً خواهیم داشت در چت جی پی تی، بتونیم یک فیلترینگی انجام بدیم روی اینکه معادل این آدم‌ها، این آدم واقعیه and he's a fake person. این تو داری مثلا میگی که مثلا بهترین درمان گردن در دبی، مثلا آسیب گردن در دبی کیه یا در ایران کیه، مثلا میگن you have a list of people، اینم ریویوهاشونه. خب همون کاری که گوگل داره میکنه. ولی تو اینستاگرام تو نمیتونی بفهمی که واقعا من برم چه به نظر جای باحالی میاد، من قلنجمو بشکنم فکر کنم خوب میشه. مشکلی که داری ازش صحبت میکنی یه مشکلی که از قدیم بوده. تو داری راجع به این که وزن تمام کانتنت ها تو اینترنت یکیه صحبت میکنی. ما اتفاقا یه دوره هم تو 2018 همون اوایل که من از ایران برگشته بودم اینجا داشتیم روش کار میکردیم که یه مقاله پزشکی اگه من بنویسم با یه مقاله پزشکی اگه دکتر شهروز بنویسه روی اینترنت، از دید اینترنت وزن این دوتا مقاله یکیه. حالا بماند که تکنولوژی گوگل، اصلا گوگل چجوری به وجود اومده اولین بار؟ گوگل یه پروژه دوتا بچهای لری و سرگئی بوده توی استنفورد که اینا در واقع میخواستن تمام ریسرچ هایی که دانشگاه داره انجام میشه رو بتونن ارگانایز کنن برای اینکه بتونن معتبرترین ریسرچ رو یا پیپر رو همیشه بالا نشون بدن، یا وقتی تو راجع به این موضوع صحبت میکنی بین تمام ریسرچ هایی که انجام شده. ما توی اکادمیا چطوری داریم سایتیشن ایجاد میکنن دیگه، میگن آقا مثلا من رفتم یه چیزی نوشتم این سایتیشن این داره، بنا به مثلا گزارش دکتر این سایتیشن زیرش هم اون سایتیشن هم میزنن. درسته. تعداد سایتیشن هایی که یه مقاله گرفته شد آمار این که کدوم مقاله معتبرتره، یعنی اگه 100 تا مقاله به این درسته مقاله اومدن لینک دادن که بک لینک اصلا شد. دلیلی که گوگل مثلا شما رو میاره بالا، جدا از اینکه حالا کیورد رو 1000 بار استفاده کردی که گفتی، من صرفا یکی از سیگنال‌های گوگل که گفتی آقا این مقاله به این ربط داره، ولی نگاه میکنه چقدر بک لینک از سایت‌های معتبر دیگه با دومین اتوریتی‌های معتبر دیگه، چقدر لینک. مثلا دکتر شهروز، مثلا اگه کوبی براینت تو سایتش بیاد بگه دکتر شهروز و لینک بده به شما، خب مثلا یه بک لینک از یه وریفیکیشن مثلا میگیری. دقیقاً داری میگی. و ما الان توی اینترنت این مشکل بوده، چند تا کمپانی اومدن این مسئله رو حل بکنن. اگه یاد باشه یه سرویس اومد به اسم کلاود که می اومد سوشال اسکور آدما رو میزد، که مثلا یادم اوباما توش اول بود، اونم آمازون فکر کنم خریدش ولی اونم زنده نبود که مثلا بیای تو آدما رو رنگ کنی که آقا اعتبار این آدم چقدره، حالا بر اساس سیگنالایی که رو اینترنت ازش میبینیم. این مشکلی که تو اینترنت داریم، یعنی حالا با روش‌های تکنیکال بک لینک و ریویو نوشتن اینا که قابل گیم شدن هم هست، ولی توی تحت وب با این بک لینک تا حدی حل شد.
در رابطه با این اینترنت که حالا توی سوشال میدیا، شاید حالا مثلا سیگنالایی که حالا مثلا سوشال میدیا اینا داره همین تعداد فالوور و ایناست که حالا میشه فیک بشه تو دوستانی که دارن فالوش میکنن، ولی این مشکل به شکل تکنیکال کارش هم فکر کنم خیلی نمیشه کرد. ولی بهترین کاری که به نظر من حالا تو رشته ماها، چون ما بهترین، بازم دارم میگم بهترین نوع مارکتینگ در دبی، چون شهر نسبتاً کوچیکیه، عده مراجعه کننده ها مثل ایران نیست. ایران تو واقعا شاید خیلی راحت بتونی مثل یه ماهی از کنار اتفاقا بگذری، چون انقدر آدم میره و میاد مثلا نفهمی یارو کی بود. ولی اینجا دبی واقعا محدوده. یعنی تو مثلا بگو چند تا دکتر کایروپرکتور ایرانی داریم؟ فقط منم. خب و چند تا آمریکایی داریم؟ مثلا شاید بگی کل شهر دبی چند تا دکتر کایروپرکتیک از آمریکا داری؟ شاید واقعا بگم 20 نفر باشیم، 20 نفر، 30 نفر. کانادا مثلا شاید 10 نفر. برای همین تو بهترین نوع مارکتینگ اینجا همین گوگل ریویوه به نظر من، و دوستا و آشناها هستن و پیج اینستاگرام. گوگل ریویو اگر دیسکاور بشی که تازه بیان ریویواتو بخونن. آره. بس یعنی این من مثلا مرحله 2 میبینم گوگل ریویو. آره. که دیسکاور شدی حالا دارن آره. ریویو تو میخونن به خاطر اینکه میخوان ببینن مثلا کجا بریم. آره. دو تا موضوع هست میخوام قبل از اینکه پادکستم تمام بشه راجعش با هم دیگه صحبت بکنیم. اولش اگه میشه یکم کوتاه که به سوال، چون 2 سال دومم بیشتر دوست دارم. آره بگو. سوال اولم تجربه موو کردن از اله، یه جایی که حالا تقریبا یه زمانی مثلا برای همه ایرانیا تهران جلس قله آخر قضیه بود. یعنی تو همه دارن سعی میکنن خودشون برسن به اونجا. آره. آیا این چه اتفاقی افتاد که خیلی ها رو داخل داریم میبینیم دارن به دبی برمیگردن؟ آره. به برک دارن میان دبی. آره. یه زمانی ما دوستامون که ما رفتیم کانادا مسخرهش میگن، گفتن شما هیچ راه ندارن اومدید دبی. این سال پیش الان خودمون داریم میکنیم میایم دبی. یکی این که حالا من از کانادا ولی میخوام تجربت از لس آنجلس اومدن به اینجا چی بوده؟ من اولین چیزی که میتونم بگم اینه که دلم واسه LA اونقدر تنگ نشده که دلم برای اون روزهای LA تنگ شده. خب یعنی الان بهم بگی همین الان چشاتو ببند، دوست داری مثلا توی سانتا مونیکا بولوارد خیابون سوم مثلا با رفیقای زمان مثلا 20 سالگی راه برین و مثلا برین بیچ والیبال بازی کنین و برین سرفینگ مثلا؟ دلم میخواد که برگردم به اون زمان برای مثلا یه روز، بعد دوباره برگردم سر خونه زندگیم. خب ولی الان تو این شرایط اصلا این تایم مثلا نه، برای اینکه اونجاها دیگه اونجایی که قدیم بود نیست. و اون سانتا مونیکا بولوارد مثلا چه میدونم وست وود سر جاش هست، یه سری آدمای جدید اومدن، زندگی ها عوض شده، ولی همه چی سر جاشه. ولی وقتی چشتو میبندی و فکر میکنی که من الان در حال حاضر دوست دارم جایی باشم که از نظر دیستنس و فاصله با ایران، دبی خیلی فکر نمی کنی که اومدی از ایران بیرون. من هنوز هم که هنوزه عاشق ایرانم، همه عاشق ایرانیم، مگه میشه نباشیم؟ شاید یه سری دلخوریا دارم از ایران و اونم یه چیزای خیلی شخصی هن. چون احساس همیشه میکنم که ایران باید خیلی جای بزرگتری باشه، خیلی باید بهتر باشه از اونی که الان هست، و اینم یه آرزومه که یه روزی حتما هم بزرگتر از این چیزی که الان هست باید باشه. من برگشتم کارمو توی زمینه خودم به اندازه خودم اون تغییراتی که میخواستم و توی حیطه خودم ایجاد کردم، شاید توی روابط، توی برخورد اجتماعی با آدم‌ها، با آدم‌ها با احترام، همیشه تو مطلبم با احترام با آدم‌ها صحبت کردیم، سر وقت با آدم‌ها وقت دادیم، سر وقتم آدم‌ها از مطلبم رفتن به کارشون رسیدن، خندیدیم، لبخند زدیم، شاد بودیم با آدم‌ها. و بعد از یه مدتی احساس کردم که من از نظر شخصی دوست دارم در یه جایی باشم که اول از همه باز باشم، از نظر همین تکنولوژی که داری میگی باز باشم، بتونم تمام تکنولوژی جدید روز به دستم سریع برسه. دوست دارم اگه یه دستگاهی رو میخوام با یه کلیک بیا تو مطبم. تو الی نمیشد؟
تو ما دارم درباره ایران مقایسهش میکنم. تو الی چرا حالا فرق با الی بخوام بگم، با ایران که تکلیف با ایران با ایران داشتم میگم. حالا با الی اگه بخوام فرقش رو بهت بگم اینه که از توی دبی تو میتونی یک ایرانی آمریکایی باشی، با احترام با آدما برخورد کنی، اونام با احترام با تو برخورد میکنن، هیچ وقت حس نمیکنی که از ایران دوری، هیچ وقت هم احساس نمیکنی که کسی از بالا داره به تو پایین نگاه میکنه. میدونی همه میتونی قشنگ نگاه کنی که من الان یه حس خوبی دارم. دوم این که امنیت فکری داری. قرار نیست فردا انتخابات بشه، مثلا رئیس جمهور یکی دیگه بیاد، مثلا ترامپ بیاد مثلا یهو بگه که کل ایرانی‌ها حق ندارن وارد ایران شن از بیان تو آمریکا، یا مثلا فرض کن میگن حساب بانکی تو بستیم چون یه پولی از ایران مثلا $1000 وارد حسابت شده مثلا، یا اینکه مثلا بعد تکس فلان چیزو بدی، یا مثلا میگه که خب من دارم در یک کشوری زندگی میکنم که میتونم تمرکز کنم رو کار خودم، تمرکز کنم توی روابطم، تمرکز کنم رو خانواده‌ام، تمرکز کنم روی این که در یه خیابون تمیز راه برم، بوی ادرار توی خیابونای الی نیاد، نگران ساعتم نباشم، نگرانی نباشم که مثلا با خانومم دارم میرم تو خیابون پیاده روی کنم مثلا چه میدونم یهو بهم حمله بشه، نگرانی نباشم که بچه‌هام اگه رفتن مثلا تو مدرسه یکی بیاد در سن 14 سالگی تفنگ بزنه مثلا تق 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 همه رو بکشه. پس همون مشکلی که الان تقریبا همه داریم تو همه جا باش سر کله میزنیم همون همونه. دلایل خاص‌تر یا عجیب‌تر یا چیز دیگری نیست. نه بعدم الی خب از نظر جمعیتی هم خب خیلی عوض شد، خیلی آدما یهو موو کردن اونجا و خیلی از کسایی که من میشناسم توی الی موو کردن به ایالت‌های دیگه به خاطر اینکه هزینه‌های زندگی پایین‌تره. دوم اینکه آلودگی هوا توی لس آنجلس زیاد شده. حالا ما داریم در مورد مثلا ایران مقایسهش نمی‌کنیم، داریم به الی مقایسه می‌کنیم. و اینکه خیلی شلوغ شده. و بعد یه اتفاق دیگه که در آمریکا افتاده که من اصلا نمیپسندم اینه که طرز نگرش آدم‌ها در انترتینمنت و در فیلم، در موزیک و در چیزای دیگه یک سری افکار جدید رو دارن به بچه‌ها یاد میدن که تو میتونی از الان انتخاب کنی که پسر باشی یا دختر باشی، تو میتونی انتخاب کنی که الان میخوای گربه باشی یا میخوای سگ باشی. این بزرگترینه که من میبینم کسایی که بچه دارن جابجا میشن. این بزرگترینه. اصلا بچه هم نداشته باشی، اصلا فکرش اینه که تو به یه آدم نمیتونی بگی که سر یا مم، یارو بهت میگه که why did you call me a ma'am, why did you call me a sir, I'm not a sir, I'm not a ma'am, I'm a what's your pronoun. خب من شخصا میگم حالا هر کی میخواد بگه این یارو امول هر چی میخواد بگه، این یه چیز من دوست ندارم. من دوست دارم اینجا دارم زندگیمو میکنم، طرف به نظر من یا مثلا حالا میتونه انتخابی نیست دیگه، چه میدونم دیگه شده دیگه، مثلا یارو مرده یا زنه، یا مثلا دیگه گربه نمیتونی باشی یا سگ نمیتونی باشی. قضیه دیگه خیلی کج رفت دیگه. برای یه قشر خیلی خاصی یهو دیگه خیلی بزرگ شد داستان. عوضم نمیشه. این تو آمریکا عوض نمیشه. 0.5%، 1% صحبت می‌کنیم یهو دیدیم بابا دیگه همه چی داره قضیه عوض میشه. آره. موضوع دومی که دوست داشتم راجعش صحبت بکنم اینی که دوست داریه. آره. خب بگو. همین سوالیه که به عنوان یه آدمی که دامین اکسپرتی تو این حوزه خودت اگه قرار باشه ازت بپرسم چه پروسه‌ای داری که این افیشنته و به نظرت با توجه به تکنولوژی و حالا هوش مصنوعی میشه این افیشنت ترش کرد، چیه؟ چه کاری رو داری که فکر می‌کنی توش اتوماسیون خیلی کم اتفاق افتاده؟ مثل همین مثالی که من زدم، گفتم یه مانوال ورک ریزی وجود داره که من اول باید برم گوگل اکثر رو پیدا کنم این کارو کنم. حالا مانوال ورک میتونه مثلا از این باشه که بوکینگ کلاینتات یا درخواست از این که آقا لطفاً برید برای ما ریویو بذارید. اینا افیشنته، مثلا میتونه خیلی افیشنت تر بشه. چه کاری میشه کرد؟ یا تو کار خودت، تو سرچ خودت، تو فالوآپت با من فکر می‌کنم که همه اینا میخوام اپورتونتی، یعنی میخوام اپورتونتی دبی اصلا چه جوری هست با توجه به این چیزی که شاید یه سری طولای توی الی هم دیدی، مثلا شاید مثلا اون اپلیکیشن بوکینگی که پیشنت رو دارن و مثلا نداری تو دبی. اصلا دبی ماشاءالله خیلی همه چیز جا افتاده است، ولی جوابش فکر کنم خیلی سخت باشه، ولی اتفاقا تازگی
یکی از دوستای من ایرانی هم نیستن که از آمریکا میشناسمش، توی دبی یه اپلیکیشنی درست کرده که کارشون در واقع همینه که میان 0 تا 100 ادمین ورک مطب رو، حالا بیزنس ها رو میان به عنوان یک واسطه بیزنس تو رو معرفی میکنن، یعنی almost like مثل مارکتینگ اون. بعد خیلی هم دیتابیسشون بزرگه. تو میای با اینا قرارداد مینویسی، تو میری تو دیتابیس اینا اسپیشال آفرات و پکیجات و همه چی رو میذاری اون تو، و بعد آدما میتونن از طریق اون اپلیکیشنی که اینا دارن از اون استفاده کنی، پکیجایی که میخوای واسه مثلا میگی من 3 جلسه رو مثلا با 20% تخفیف میخوام الان بخرم، یا 5 جلسه هم میخوام پولشو انقدر بدم. بعد میای وقتتو درست میکنی باهاشون، میای مثلا میگی که من دکتر روز مثلا فردا ساعت 11 اویلیبیلیتی داره، اوکی I want to book that appointment. بعد میان چیکار میکنن؟ ازت 100 درهمز 100 درهم دیپازیت میگیرن که اگه سر وقتت نیومدی اونا به کلینیک تو 100 درهم پول میدن، چون که بدونی که اطلاع بدی وقت تو نیومدی. این یه اپلیکیشنی که توی اونور داشتی اینو میگفتی یا نه دوستم از آمریکا این اپلیکیشن رو اینجا به وجود آورده. خب و بعد دوست داشت که ما به عنوان یه بوکینگ اپلیکیشنه، it's not just booking، همه کاراتو اون تو انجام میدی، اپوینتمنت میگیری، دیپازیت هر جلسه هم اگه بخوای یه مریض جدیده مثلا میگه من میخوام فردا با دکتر روز بیام، ازت بلافاصله 100 درهم میگیره، تو بوک میکنی مثلا ساعت 11. حالا به یه دلیلی مثلا میگه واقعا یادم رفت برام مثلا سر مطب، هر چقدر به اون طرف میگه ما 100 درهم رو مثلا این جریمته. بعد میگه که هر وقت که این آدما این کارو میکنن اون 100 درهمه چون پولشو دادن امکان نداره اپایمنتشون رو میس کنن. 100 درهم لایکلیهود این که شواب کنن میره بالا، میره بالاتر، افیشنسیت میره بالاتر. بعد میاد پیمنتت هم از همونجا آپشن داری، مثلا چه میدونم میتونی اقساطش بکنی، تمارا، تبی، یا اینکه میخوای نه با کریدیت کارتت بدی یا میخوای مثلا پول چند جلسه رو بدی. بعد میان شما رو وصل میکنن به تیم‌های دیگه، مثلا فرض بکن میگه که کلینیک دکتر روز بیان ریهاب با مثلا چه میدونم رستوران فلانجا، اینا مثلا همه میتونن نگاه کنن آفرای همدیگر رو. یعنی اون آدمی که داره میره مثلا رستوران چیز کنه، تو هم اونجا یهو میبینی دکتر روزم این توه، مثلا اون زیر مارکتینگ پلیس. و من دارم فکر میکنم که چقدر این بازدهی خوبی داره. دارم دربارش فکر میکنم، راست شد بگم. مگه نمیگی دوستت اینجا ساختتش؟ آره. بهم خیلی هم آفر داده که بیا تو این اپلیکیشنه. منتها تنها ایرادی که داره اینه که یه سرویس چارج دارن واسه هر پیمنتی. مثلا تو اگر 500 درهم داری پول میدی، یک ریت خیلی خیلی بالایی داره نسبتا به کامپتیشن های دیگه، مثلا نزدیک مثلا 5%. خب حالا مثلا ممکنه 5% چیزی نیست، ولی 5% رو ازت کم میکنه و پولت هم یک هفته بعد بهت پس میده. یعنی پول میمونه توی حساب اینا، بعد اونا یک هفته بعد پول رو به تو پس میدن. بعد من یه لحظه دیدم که خب من اول بیزنسم دوست دارم خودم ریسپشنیستم، همه کارا رو بکنم، با مریضا حرف بزنه، حالشون رو بپرسه، پیمنت رو بگیرن. ولی مطمئنم در آینده بستگی داره، اگر برات داره مشتری جدید پیدا میکنه به واسطه مارکت پلیس که خب که از 5 تا 15% میارزه پر کامیشن. و اینا هم حالا بتشون اینه که رو ریتنشن آینده هم هی دوباره بگیرن دیگه. اگر داره مشتری اگزیستینگ خودت ازت 5% میگیره، دن نه دست میشی به یه مارکتینگ خیلی بالا. ولی اگه داری مشتری جدید میگیری داز میک سنس. فقط یه ایرادی که داره اینه که پول تو یک هفته بعد میریزن تو حساب. اونم حالا تو بیزنس کش فلو خیلی مهمه. مثلا تو دبی تو بعد هزینه خیلی چیزا رو بدی، مثلا ممکنه یک هفته بعد پول میدونی یهو شاید، ولی در مطمئنم یک آپشنی دارن که داره درست میکنه برام که یه پرسنت فی اضافه تر بدی که پولتو بتونی مثلا در 2 روز بگیری یا 1 روز بگیری. اونو درست بکنه و من بتونم اون ایده های شما رو در مورد اینکه مریض وقتی میاد تو یه ویدیوی مثلا 10 ثانیه‌ای در مورد اینکه اون 3D اناتومیه آسیبش کجا هست، بعد دقیقاً اسم عضله چیه و تعداد درمانامون چند جلسه است. مثلا ممکنه به شما میگم 5 جلسه بیا، به یکی میگم 10 جلسه بیا. اون بدونه که من چند جلسه بعد بیام، در چه روزایی بعد بیام. همه چیش آماده است. همون اسکن بکنه، مثلا QR کد دم ریسپشن،
دیگه هی ازش نپرسی که خب وقت سوم تو دوست داری کی بیای، تو بگی که اوکی من کلندر بوم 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 خودت انتخاب میکنی 5 جلسه پولش هم میدی بوم، فقط میام ریمایندر مثلا میفرستادش توی گوگل چیز واسه که مثلا فرض کن ایمیل میده تو کلندرت میاد که فردا ساعت 2 وقت داری و این درصدای که آدما کنسل میکنن هم بیاد پایین‌تر، چون این اتفاق زیاد میفته. مثلا طرف میگه اخوای من یادم رفت اصلا 2 وقت دارم امروز. چجوری میشه به مریضا یادآوری بهتر کرد که بهشون زنگم نزنی دیسراپتشون کنیم؟ تنها اینش واسه من خیلی قشنگه. اگه بشه این اتفاقا بیفته it will make our business more efficient. مطمئنم که مارکت سچوریتدی هست، بیزنس های CRM و فالوآپ و ایمیل و پیمنت. دبی حالا ماشاءالله من یه مقداری جا افتاده نسبتاً میبینم، با اینکه خیلی از موومنت ها جدیده. یعنی مثلا این پیمنت، مثلا چیزایی که من اینجا مشاهده کردم، پیمنت های رستورانش برای من خیلی جالب بود که این کلاب فکر میکنم که فکر کنم همون بچهای راکت اینترنت هم هستن. آره. که توی ایران هم اسنپ و اینا رو انداختن اومدن اینجا، هم کلابه که مثلا هم میتونی اسپلیت پیمنت بکنی، هم میتونی آنلاین پی بکنی غذاتو. ما یه اپلیکیشن داریم اسم جین اپ توی کانادا که مثلا میخواید تمام بوکینگ های سرویس تقریبا روی ایناست. مثلا میخواید همین فیزیو من میخوام بوک کنم، نمیدونم حتی برای سرویس های دیگه مثل آرشگاه و سلمونی و از این چیزا رو اون بوک میشه کرد. خیلی‌هاشو اینجا دیدم، چون فکر می‌کنم حداقل توی این تیپ از دسته از بیزنس‌ها اینجا خیلی جا افتاده است. ولی جالبه اینه که داری میگی و اینی که آدم پین پوینت های بیزنس شما رو بفهمه، مثلا اینی که کش فلو داشتن مثلا حتی توی یه هفته مثلا it might be too late. آره، برای اینکه اتفاقی میفته اینه که تو دبی متاسفانه خرج هزینه‌های مطب‌داری یا بیزنسداری خیلی زیاده. مثلا تو در ایران، من یه ویدیو شنیدم مثلا از آقای رفتاری، خب که برگشت گفتش که هیچ جای بهتر از ایران تو نمیتونی یه بیزنس باز بکنی با کمترین هزینه. و راستم میگه. مثلا واسه باز کردن مطب هزینه‌ای نداشتم. یه هزینه مثلا خب دستگاه‌ها که تخت می‌خری فلان، ولی مثلا ترید لایسنس نمیخواد بگیری یا لایسنس. ایران یه سری چیزاش خیلی خوبه، سری چیزای دیگه هم خیلی بده. یعنی آخرش بعد ببینید وزن ترازو. آفرین. ولی میگم ولی اینجا مثلا تو ممکنه یه اینسپکشن بازرسی وزارت بهداشت داشته باشی تو مطبت، مثلا یهو واسه یه چه میدونم میگن آقا این مثلا چم این لیوان نباید اینجا باشه، چرا اینجا بود؟ مثلا تو میگی که این مریض خورده گذشته رفته، خب چرا ور نداشتیم؟ مثلا یه 10,000 درهم جریمت میکنن. تو 10,000 درهمو نمیتونی مثلا بری قسطی بدی، جریمه شده کلینیکت، بعد پولشو همونجا بدی. یهو میبینی این کش فلو پس لازمه. تو نمیتونی مثلا بگی خب حالا یه هفته دیگه پول من بیاد من میدم، نه پولشو الان باید بدی. خب یا مثلا فرض کن که تو هر سال باید ترید لایسنس رو رینیو بکنی در دبی، هر سال باید لایسنس طبابت تو رینیو بکنی واسه مطبت، این یه فیه. بعد هزینه ها بالاست، مثلا یهو نمیدونم 18,000 درهم پول ترید لایسنسته، چه میدونم 15,000 درهم پول مطبته، بعد لایسنس خودت و ایمپلویات هر کدوم مثلا 2,000 درهمه، اون هم دوباره هر سال باید رینیو بشه. پس این کش فلوه یا هزینه، برای همین اینقدر هزینه توی پزشکی بالاست، چون این کاست خیلی بالاست. برای همین باید به قول تو باید بالانسش کرد دیگه. ایرانو با ایران بسنجی، دبی با دبی بسنجی، الی با الی بسنجی. برای همین یک سری آزادی‌ها تو اینجا داری که جای دیگه نداری، ولی خب هزینه‌ها بالاتر هست. خیلی یعنی طبیعیه. در بهترین امن‌ترین کشور امنیت هزینه داره. الکی نیست. تمیز بودن هزینه داره. به روز دمت گرم. چاکری. خیلی حال داد. من واقعا تشکر ازت بکنم. من این شولدرم اصلا یادم رفته بود، یعنی الان گفتی الان یادم اصلا اومد، ولی شولدر رو مثال زدم. آره میدونم، ولی الان اصلا اتفاقا داشتی میگفتی اینجوری بودم که مثلا یادم رفت من درد داشتم. ولی ریممبر که مامبا منتالیتی از الان به بعدش، آره بعد انقدرش اصلا قوی کنی دیگه این مشکل رو نباید پیدا بکنیمش. دمت گرم. من چاکری، مرسی از تو واقعا. احتمالاً دیگه نبینمت به خاطر اینکه من دیگه فکر کنم دیگه بلیطمو بگیرم برای هفته دیگه. کانادا؟ آره برم، گرمم داره میشه، من نمیتونم تحمل. الان همه در میرن دیگه. من نمیتونم تحمل کنم. آره الان همه بیشتری‌ها فکر کنم 50% دبی توی
جون مدرسه ها که تموم میشه وسطای جون همه میزنن میرن تا تا آخر آگست. من اصلا من تو پارکینگ میرم اینجوری خش میکنم. آفرین نباید اصلا فکر بکن. ما اینجوری مثلا من اولا که خب کارم خب توی فضای بسته است، AC داره میزنه، باید ورزش بکنی، مال بری 5 ثانیه که پیاده روی مثلا بگی آقا مثلا مال را میری، مثلا بگی آقا مثلا زنگ بزنید بریم یه پیاده روی میری مالای مثلا دبی هیلز ما خیلی دوست داریم چون مال ترتمیز و خیلی شلوغ هم نیست، میری مال را. من انقدر میشناسم آدمایی که میرن مثلا تو مال مثلا چیز میشمارن استپاشون اونجا مثلا چند کیلومتر تو مال را میرن. همین مثلا ورزشکاری که اوتدور میدوه الان بره جیم، یا اینکه صبح یه سری هم هستن من نمیدونم چه جوری مثلا ساعت 3-4 صبح خواب بلند میشن میرن دوچرخه سواری. آره آفرین، مثلا دوچرخه سواری چیکار بکنی بیرون 3-4 صبح. حالا یه جوری میگم چیکار باید بکنی، انگار ما تو کانادا مثلا 3-4 صبح تو رطوبت میرن، خیلی هم میرن. من دیدم انقدر دیدم که تابستون مثلا تو آگست طرف 4 صبح میره دوچرخه سواری ساعت مثلا 4 صبح 5 صبح، ولی دیگه 7 گرمه آفتاب داغونت میکنه. ولی برو بیا دوباره دیگه. آره نمیام، من بیام احتمالاً برای سپتامبر برمیگردم، اول اکتبر. ایول دمت گرم، خیلی ممنونم، واقعا ازت ممنونم که ما رو دعوت کردی و اولین پادکست من بود و چه خوب شد که با شما بود. دمت گرم. چون خودتو قلبن دارم میگم اصلا خودتو قلبن واقعا خیلی دوست دارم چون خودتی. من از آدمایی که خودشون نیستن بدم میاد، نه که بدم میاد، خوشم نمیاد ازشون. خودشه طرف اصلا هیچ ادای کس دیگر رو در نمیاره، چه میدونم همه چیز organic is good made me comfortable. اگه کسی دیگه ای بود شاید مثلا به این راحتی نمی اومدم. برام خیلی مهمه. دمت گرم، خیلی خوشحالم میشم. مشتی هستی، ان شاءالله که بیام دوباره برمیگردم دوباره جلسه ها دیگه، ان شاءالله دیگه فقط برای دمت شدن نبینم، آره بیام برای ایمپروومنت و مینتیننس. دمت گرم. چاکریم، مرسی، ممنون، خیلی دوست دارم.